به نام خدا، با عرض سلام خدمت همه شما عزیزان. یونیت 8 پارت A رو شروع میکنیم. در زمینه گرامر با شد آشنا میشیم. شد به معنای باید، بهتره و بایستی هست. وکب فعل گت رو باش آشنا میشیم. گت به معانی مختلف رسیدن، شدن، گرفتن، مثل arrive, become, receive و غیره هست. pronunciation صدای او هست و او کشیده. sentence stress هم در کنارش داریم، استرس در جمله. عنوان این درس هم I don't know what to do. نمیدونم چه کار کنم. I don't know که میدونیم و what to do گفتیم که بعد از what در جمله میتونیم infinitive یعنی مصدر با to بیاریم. و what should I do در قسمت حبابی what should I do چه کار باید بکنم یا بهتره چه کار کنم و پاسخ میده دوستش you should talk to her بهتره یا باید با اون صحبت کنی با اون خانوم صحبت کنی. Part 1 Reading Talk to a partner با یه دوست صحبت بکنید. 1. If you have a problem that you need to talk about, do you talk to a friend or to a member of your family? Why? اگر شما مشکلی داشته باشین و لازم هست که در مورد اون موضوع صحبت بکنید، آیا با یه دوست صحبت میکنید یا یکی از اعضای خانوادتون؟ چرا؟ میتونید پاسخ بدید. For example, if I have a problem, I talk to a member of my family because I can trust them. And یا اینکه میتونید بگید که با دوستتون صحبت میکنید و یا غیره. اگر کسی دیگه دارید. For example, I talk to my teacher. Number 2, do you think that men find it more difficult than women to talk about their problems? Why or why not? شما فکر میکنید که برای مردان سخت‌تر هست که در مورد مشکلاتشون صحبت بکنند یا برای زنان؟ این هم بستگی به خودتون داره و میتونید پاسخ بدید. For example, I think men find it more difficult to talk about their problems or women find it more difficult to talk about their problems. B. Read 3 problems from a weekly article in a newspaper. Match 2 pieces of advice to each problem. خب در قسمت پایین ما یه آرتیکلی در یک نیوزپیپر اومده و در اون 3 مشکل رو بیان کردن. این آرتیکل ویکلی هست یعنی هفتگی یا هفته نامه هست. اگر مانثلی باشه ماهنامه و yearly سالنامه هست یعنی هر هفته منتشر میشه یک بار. ماهنامه یک بار در ماه و سالانه yearly منتشر میشه. و اما match 2 pieces of advice میدونید uncountable هست یعنی از اسامی غیر قابل شمارش هست. advice با عنوان اسم رو یادتون باشه با حرف C نوشته میشه. advise verb هست با S نوشته میشه. و اینکه وقتی میگیم ادوایس قابل شمارش نیست، وقتی خواستیم قابل شمارشش بکنیم باید با پیس اون رو قابل شمارش بکنیم. میگیم 2 pieces of advice یعنی 2 تا نصیحت، 2 تا پند، 2 تا اندرز، 2 تا توصیه. or 3 pieces of advice. دیگه ادوایس رو جمع نمیبندیم. با اینکه گفتیم advise وقتی میگیم verb هست با s هستش و صدای z تلفظ میشه، میتونیم بگیم can you advise me؟ میتونی نصیحتم کنی؟ میتونی توصیه بکنی به من؟ خب ما باید مشکلات رو بخونیم و 2 تا از نصایحی که در قسمت روبرو اومده رو با مشکلات بیایم مچ بکنیم. قسمت C هم read the problems and advice again, look at the highlighted verb phrases and guess their meaning که این کار رو همیشه انجام میدیم. Talk to a partner قسمت بعد. Which piece of advice do you agree with most for each problem? Do you have any other suggestions? حالا باید بیاد این رو به بحث بذارید، با دوستتون صحبت بکنید، ببینید کدومی که از این نصایح رو شما بیشتر موافق هستید با هر یک از این مسائلی که اومده، مشکلاتی که اومده. و اینکه آیا شما خودتون سجشن دیگه دارید، سجشن و یا سجشن تلفظش هست، آیا نصیحت دیگه دارید، پند دیگه شما خودتون هم دارید، میتونید اضافه بکنید. میریم قسمت پایین در متن. عنوان این آرتیکل هست Too much to talk.
too macho. macho حالت مردونه هست، رفتارها، چهره و یا حالتهای دیگه مردونه هست، یعنی حالت خشک مردونه داشته باشی، زمخت داشته باشی و اون روحیه این که بخوای مشکلاتو پیش هر کسی بیان کنی نداشته باشی. too macho to talk. macho امریکن هست و بریتیش میگن macho. Are you a man who finds it difficult to talk about feelings and problems with your friends and family? آیا شما از اون دست مردایی هستید که صحبت کردن در مورد مشکلات با اعضای خانواده و یا دوستانتون براتون دشوار هست؟ Send us your problem and you will get advice from our readers. خب مشکلتون رو برامون بفرستید. Send us برامون بفرستید. And you will get advice. Get اینجا به معنی دریافت کردن هست. advice رو از خواننده های ما دریافت خواهید کرد. نصیحت یا پند و اندرس های رو از خواننده های ما، خواننده های مقاله ما دریافت خواهید کرد. پرابلم ها رو اینجا آورده. پرابلم A, B, C 3 تا مشکل هست. 3 نفر مشکلاتشون رو فرستادن و در قسمت روبرو هم که advice رو میبینیم. Problem A. 3 weeks ago, I asked my friend to marry me. We have been together for 18 months. It was an impulse, but now I'm having second thoughts. I am deeply in love with her, but is this too soon? Please help. 3 هفته پیش, 3 weeks ago, I asked my friend, من از دوستم خواستم to marry me, که با من ازدواج کنه. To marry me. Ask someone to do something. We have been together. ساختار present perfect هست. ما با هم بودیم for 18 months. for همینجا نشانه حال کامل هست. ما به مدت 18 ماه با هم بودیم. It was an impulse. این یک چیز لحظه‌ای بود، ناگهانی بود، حس ناگهانی بود. impulse رو اینجا میتونیم سائق یا چیزهای دیگه هم بگیم. چیزی که لحظه‌ای هست، تصمیمی که لحظه‌ای گرفته میشه. این تصمیمی که بهش گفته که بیا با من ازدواج کن. But now I'm having second thoughts. اما الان دوباره فکرمو عوض کردم. احساس پشیمونی دارم یا فکر دیگه‌ای دارم. Having second thoughts به این معنا هست. یعنی فکر دیگه‌ای داشتن. فکر عوض شده. I am deeply in love with her. من شدیداً عاشقش هستم. عمیقاً عاشقش هستم. I am deeply in love with someone. But is this too soon? اما آیا این خیلی زوده؟ یعنی بعد از 18 ماه درخواست دادن خیلی زوده؟ Please help. لطفاً کمک کنید. Problem B. My wife is running her first marathon in Orlando, Florida. And she really wants me to go and watch her. However, there is a business conference in New York the same weekend, and my boss would like me to attend. What should I do? همسر من یا خانوم من اولین دوی ماراتونش رو در اورلاندو فلوریدا میخواد بره و بدوه و واقعا به من احتیاج داره یا از من میخواد که برم و اونو تماشا کنم در اون مسابقه. Running her first marathon. ماراتون هست، دوی ماراتون. اورلاندو فلوریدا. اورلاندو در فلوریدا میشه، ایالت فلوریدا در جنوب شرقی آمریکا. و she really wants me و واقعا از من میخواد که to go and watch her. اونو ببینم. However, اگرچه بعد از however یک کاما بعد یه فاصله there is a business conference. یک کنفرانس تجاری هست، یک همایش تجاری هست در نیویورک. The same weekend. همون آخر هفته‌ای که خانومش میخواد بره بدوه. The same weekend. در همون تعطیلات آخر هفته. And my boss would like me to attend. و رئیس من دلش میخواد که من در اون شرکت کنم. Attend. شرکت کردن. Attend the classes. شرکت کردن در کلاس. What should I do? چه کار باید بکنم؟ بهتره چه کاری انجام بدم؟ Should. What should I do? Problem C. My wife wants us to spend 2 weeks in Cape Cod, Massachusetts in the summer with her family. But I find her father really difficult to get along with. Should I go and risk having arguments all the time? Or should I suggest separate vacations this year?
خانم من میخواد 2 هفته تابستون رو در کیپ کاد ماساچوست با خانواده‌اش بگذرونیم. spend with her family یعنی سپری کنیم، صرف کنیم، بگذرونیم. spend time or money with her family با خانواده‌اش سپری کنیم یا بگذرونیم. اما برای من سخت هست. really difficult واقعا مشکله. I find her father really difficult to get along with. برای من ارتباط گرفتن یا رابطه خوب داشتن با پدرش واقعا سخته. I find her father really difficult. Should I go and risk having arguments? خوبه که برم و تمام مدت با اون بحث داشته باشم و این ریسک بحث کردن رو باهاش داشته باشم، یا اینکه or should I یا اینکه suggest separate vacations. separate یعنی جدا، مجزا. separate به عنوان صفت. separate vacations تعطیلات مجزایی رو امسال از هم داشته باشیم. به صورت کلی اینکه بهتره که برم به نظر شما و ریسک اینکه تمام مدت با اونها بحث داشته باشم رو بپذیرم، یا اینکه پیشنهاد کنم که تعطیلات مجزایی رو امسال داشته باشیم. separate vacations this year. خب این متن رو خوندیم، قسمت های بولد یا هایلایتش رو هم صحبت کردیم. بریم قسمت پاسخ ها و ادوایس ببینیم که هر کدوم به کدوم یک از پرابلمز مچ میشه. خب قسمت our readers advice. This seems like an easy one. Go, but try to avoid him where possible. And if you can't avoid him, then just smile and don't get into a conversation. Number 1 پاسخ problem C هست. Match this answer with problem C. This seems like an easy one. این یکی به نظر میرسه آسونه، یعنی پاسخش آسونه. Go, but try to avoid him where possible. برو اما سعی کن که ازش تا جایی که امکان داره یا جایی که امکان هست avoid کنی، stay away کنی، اجتناب کنی ازش. And if you can't avoid him و اگر نمیتونی ازش اجتناب کنی then just smile and don't get into a conversation. پس فقط لبخند بزن و وارد هیچ مکالمه‌ای یا صحبتی نشو. Number 2, in my opinion, I don't think it's worth making problems at work. Why don't you suggest that she asks a friend or a family member to go with her instead? خب number 2 هم پاسخ B هست. match number 2 with problem B. In my opinion عبارت خوبی هست برای شروع کردن بیان نظرتون به عقیده من، به نظر من. in my opinion سریعا نیاز نیست که وارد پاسخ بشید، میتونید قبلش از این عبارت ها استفاده کنید. in my opinion به نظر من. I don't think it's worth making problems at work. فکر میکنم ارزش اینو نداشته باشه که در سر کار درد سر درست بکنید، مشکل درست بکنید، یا درست کردن مشکل در سر کار به نظر من درست نیست یا ارزشی نداره. I don't think it's worth. It is worth. یادتون باشه. It is worth spending money. ارزش خرج کردن پول رو داره. It is not worth spending time or spending money. ارزش وقت گذاشتن یا پول خرج کردن رو نداره. خب Why don't you suggest that she asks a friend or a family member to go with her instead? چرا نمیخواید ازش که از یه دوست یا خانواده، اعضای خانواده بخواد که در عوض باهاش بره، در عوض شما؟ اینجا suggest هست، یه نکته اشاره میکنیم. Why don't you suggest that she asks. وقتی که suggest داشته باشیم بعدش فعل به این شکل حالت سادهش میاد. Why don't you suggest that she asks. نمیگیم why don't you suggest to or her to ask a friend or a family member to go with her instead. Instead یعنی به جای شما بره. You should tell your wife how you feel. Be polite and above all, be honest. You don't have to like her father. If he really is difficult, everyone else will already know. خب پاسخ number 3 رو به C match بکنید. problem C هست. You should tell your wife. بهتره که به خانومتون بگید how you feel. چه احساسی دارید. Be polite and above all
مؤدب باشید و از همه اینها گذشته above all be honest صادق باشید. Be honest. Be polite. You don't have to like her father or you do not have to like her father. لازم نیستش که پدرش رو دوست داشته باشید. You do not have to. Don't have to رو گفتیم. وقتی don't have to میگیم یعنی اینکه نیازی نیست، اجباری نیست، نه اینکه نباید. If he really is difficult اگر اون واقعا آدم سختی هست everyone else همه یا بقیه will already know بقیه همین رو دیگه تا الان میدونن. Number 4 you felt it was right at the time but for some reason now you are not sure. You clearly love this girl and I think you should go for it. I got married after 4 months of dating and we celebrated 30 years together this year. Okay. Number 4 پاسخ A هست. Problem A اینکه you felt it was right at the time. اون زمان at the time یعنی در اون زمانی که صحبتش رو میکنی احساس کردی که این کار درسته. You felt گذشتش هست but for some reason now اما به دلیلی الان یا به دلایلی الان you are not sure مطمئن نیستید. You clearly love this girl مشخصه که شما عاشق این دختر هستی and I think you should go for it. You should go for it یعنی try to do something for it. Go for it. Try it. من فکر میکنم که بهتره یا باید شما این رو امتحان کنید. باید برید و به این نتیجهتون برسید. به اون چیزی که میخواید برسید. You should go for it. I got married. من ازدواج کردم after 4 months of dating. بعد از 4 ماه قرار ملاقات گذاشتن و همدیگر رو دیدن ازدواج کردم. And we celebrated به عنوان verb هست و ما جشن گرفتیم 30 years together this year. امسال 30 سال رو جشن 30 سالگیمون رو هم گرفتیم یعنی 30مین سال ازدواجمون رو هم گرفتیم. Number 5 you should be there. Maybe this is a once in a lifetime moment for her. You can always keep in touch with coworkers on your phone. Match number 5 with problem B and you should be there. بهتره اونجا باشی یعنی بری پیشش. You should be there. و maybe this is a once in a lifetime moment for her. ممکنه این برای اون خانم یعنی برای همسر شما a once in a lifetime moment باشه. لحظه ای که یک بار در زندگی فقط به وجود میاد. Once یعنی one time. In a lifetime moment. Once in a lifetime اینجا برای صفت هست. Moment اینجا اسمش هست. For her. You can always keep in touch with coworkers on your phone. شما همیشه میتونی با همکاراتون از طریق تلفن keep in touch داشته باشی. Keep in touch with در ارتباط باشی. Number 6 You shouldn't do anything in a hurry. Set a date 18 months from now which will give you time to be sure you're doing the right thing. And don't plan too much. If you start booking restaurants and getting clothes for the big day, it will make things worse if you then change your mind. خب number 6 هم که پاسخ A میشه. Problem A هست that man who wanted to marry. You shouldn't do anything in a hurry. بهتره که هیچ کاری رو با عجله انجام ندی. نباید هیچ کاری رو با عجله انجام بدی. Set a date. تاریخی رو بذار. 18 months from now. 18 ماه از الان وقت بذار. Which will give you time to be sure you're doing the right thing. که به شما زمان میده که مطمئن باشید که دارید کار درست رو انجام میدید. And don't plan too much. و برنامه‌ریزی زیادی هم نداشته باش. If you start booking restaurants اگر شما شروع کنید به start booking. یادتون میاد درس گذشته start گفتیم بعدش میتونه gerund و یا infinitive داشته باشه. If you start booking restaurants اگر شروع کنی به رزرو کردن رستوران ها like getting clothes و لباس بخری. اینجا getting به معنای خریدن هست. For the big day منظور the wedding هست. برای روز عروسی it will make things worse. اوضاع رو بدتر میکنه. Worse گفتیم bad, worse, the worst.
worse حالت کمپراتیوش هست قسمت دوم، یعنی بدتر میکنه اوضاع رو. if you then change your mind، اگر اون زمان یعنی بعداً change your mind، فکرتون رو بخواید عوض کنید، ایدهتون رو بخواید تغییر بدید. خب اینم که پاسخ A بود. این قسمت رو با هم انجام دادیم، قسمت هایلایت رو هم که صحبت کردیم. و قسمت دی گفته بود که which piece of advice do you agree with most for each problem. این دیگه بستگی به خودتون داره. do you have any other suggestions، اگر any other suggestion هم دارید برای این سوالات، برای این مشکلات، میتونید خودتون بگید. بریم قسمت بعد، grammar. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. Part 2 grammar. should. A. Find and underline 7 examples of should or shouldn't in the problems and advice in number 1. Answer with a partner. What do we use should for? How do we make negatives and questions with should? در متن قبلی برید ببینید که چند تا should و shouldn't داشتیم، اونها رو underline بکنید و یا در قسمت adviceش و به سوالات زیر باید پاسخ بدید. What do we use should for؟ چه جاهای should رو استفاده کردیم؟ و اینکه how do we make negatives and questions with should رو چطوری منفی میکنیم و چطوری باهاش سوالی میسازیم. میگیم to give advice we use should، برای اینکه بخوایم نصیحتی کنیم، اندرزی بدیم و توصیه‌ای داشته باشیم با should این کار رو انجام بدیم. مثلا you should go out و وقتی خواستیم منفیش بکنیم بعد از should علامت منفی not رو میاریم. you should not go، you shouldn't go حالت contractions هست و وقتی خواستیم سوالی بکنیم should رو در ابتدا میاریم. should I go، بهتره که برم، آیا باید برم. و اگر WH هم داشته باشیم قبل از should دوباره قرار میگیره what should I do، چه کاری بهتره انجام بدم یا بهتره چه کاری انجام بدم که برای توضیحات بیشتر این مسئله و اینکه با should بیشتر آشنا بشیم به page 140 grammar bank 8a مراجعه کنید. learn more about should and practice it که اونجا بیشتر در مورد should و ought to صحبت خواهیم کرد. بریم قسمت 3 pronunciation. در بحث pronunciation ما صدای او کوتاه و او بلند رو داریم. او and او sentence stress، استرس جمله. 3.47 listen and repeat the words and sounds. What's the difference between the two sounds؟ تفاوت بین این دو صداها رو ببینید. bull boot، bull boot و لیستش good put should would. صداها good put should would و boot do soon true you. اینها همه صداهای اوی کشیده هستن و بلندتر هستن نسبت به صدای او. 3.48 Are the pink letters in these words sound 1 o or sound 2 oo? Listen and check which consonant isn't pronounced and should, would and could. خب بعد به فایل صوتی گوش بکنید. این قسمت رو که با هم خوندیم در قسمت پایین رو هم میگیم و اینکه آیا این صداها صدای او کوتاه هستن یا صدای او بلند هستن و اینکه چه حرف کانسونانتی یا بی صدایی اینجا تلفظ نشده که it's the letter L which is not pronounced که تلفظ نشده. حرف L هست، نمیگیم should would و یا could. صدای ل، حرف ل تلفظ نمیشه و به این شکل هم should would و could تلفظ میشه و نه should would و could که بلند هستند. تلفظ کلمات پایین book could flew food foot look school به این شکل هست. listen and write 6 sentences. به فایل صوتی گوش کنید و با 6 جمله رو بنویسید که براتون آسون هست مطمئنم. D. Listen again and repeat the sentences. Copy the rhythm. دوباره گوش بکنید و تکرار کنید جمله ها رو برای اینکه صداهاش رو با صدای او کوتاه و یا اوی بلند بتونید تمرین کنید. میریم قسمت بعد communication. Part E communication. What should I do? A. Page 103. B. Page 108. Listen to your partner's problems and give advice. در صفحه 103 communication ما
تمرین داریم. صفحه 108 هم یه نوع تمرین داریم که روی پرابلمزی به ما گفته میشه and we should give advice. باید بتونیم نصیحت کنیم، توصیه کنیم برای انجام کاری و یا اینکه فرد رو از انجام کاری برحذر بداریم و بگیم که این کار رو انجام نده و باید بدونیم چطور باید بگیم. مشکلات رو که در قسمت 103 آورده، problems رو میتونید بخونید. به عنوان مثال number 1ش I don't know what to do, I don't know what to get my boyfriend or girlfriend for his or her birthday, it's tomorrow. نمیدونم که برای تولدش چی بخرم و یا غیره که باکس گرین هست. میریم پارت B، قسمت thank be and say و از B تشکر کنید و بگید that's a good idea، ایده خوبیه، or thanks but that's not a very good idea because این ایده خوبی نیست به خاطر اینکه، و اینکه بعد از قسمت C I think you should و you shouldn't و I don't think you should رو استفاده بکنید وقتی که میخواید توصیه بکنید به انجام کاری یا اینکه بخواید فرد رو از انجام کاری نهی بکنید و بگید نکنه این کارو. فکر میکنم که بهتره شما I think you should، فکر میکنم که بهتره این کار رو نکنی میخواید بگید but I don't think بگی I don't think you should. به این شکل نمیگیم I think you shouldn't، بهتره که فعل اول رو منفی کنیم. و وقتی که should تنها رو میخواید منفی کنید you should not و یا you shouldn't رو استفاده میکنید. برای صفحه 108 هم به همین شکل هست. Part 4 Listening and Speaking. Listen to someone calling a radio program called What's the Problem? What is the problem about? Make notes in the chart. خب گوش کنید، در این مکالمه فردی به یه برنامه رادیویی زنگ میزنه که این برنامه اسمش What's the Problem هست. مشکل چیه؟ What is the problem about؟ بگید که مشکل چی هست. Make notes in the chart. در این چارت باید یادداشت بکنید. توصیه میکنم که حتما از یک کاغذ دیگه استفاده بکنید، یک کاغذ بزرگتر که مسلما در اینجا جا نخواهد شد. سعی کنید گوش کنید و حتما بنویسید، یعنی write down کنید. make notes in the chart. اگر یه چارتی هم درست کردید اونجا داخل چارت color 1 و color 2 دارید، problem 1 دارید و problem 2 و experts advice. expert رو برای کسانی که نمیدونن این هست expert یعنی کارشناس. experts advice این که possessive s هست، مالکیت هست، و advice هم که توصیه یا نصیحت کارشناس هست. خب به فایل صوتی گوش کنید و این قسمت رو انجام بدید. So what was the problem for number 1? The problem is that his best friend flirts with his girlfriend. Flirts with his girlfriend. این مشکلش این هست. caller 1 تماس گیرنده اول که آقای هست میگه که دوست صمیمیش با دوست دخترش ارتباط داره و با اون صحبت میکنه. خب در ادامه compare your notes with a partner که با دوستتون میتونید انجام بدید. What do you think the man should do؟ و نظر شما این هست که اون مرد چه کاری باید انجام بده. شما میتونید جمله های مختلفی رو با ایده های خودتون بگید. میتونید بگید I think he should. In my opinion he should. مثلا ادامه بدید و بگید in my opinion he should talk to his best friend about this problem. Or I think he should talk to his girlfriend about this و غیره، هرچی که نظر فردی خودتون هست. C351. Now listen to an expert giving advice and make notes in the chart. Is it the same as yours? Is it good advice? Why or why not? خب به یک اکسپرت گوش بکنید، کارشناس که giving advice داره نصیحت میکنه and make notes in the chart و داخل چارت شما بیایید نوتس بنویسید، یادداشت بکنید. و is it the same as yours؟ آیا این نصایح شبیه همون نصیحت های شما هست؟ is it good advice؟ آیا نصیحت خوبی هست؟ is it good یادتون باشه is it a good advice نمیگیم چون advice قابل شمارش نیست. why or why not؟ میتونید در ادامه خودتون این رو توضیح بدید که چرا درست هست و چرا نه. برای قسمت D هم 352 53 now repeat for color 2 همین کارها رو برای color 2 انجام بدید، یعنی برید بنویسید، حتما ترانسکرایب بکنید مشکلات رو و بعد بگید که مشکل چی است what the problem is and then give advice، خودتون advice بدید و بعد experts advice رو گوش بکنید و غیره، به همین شکل ادامه بدید.
در قسمت آدیو اسکریپت کتاب اومده. در انتهای کتاب میتونید به اون قسمت هم مراجعه کنید، پاسخاتون رو از اون استخراج کنید. مثل همیشه توصیه میکنم قبل از مراجعه به آدیو اسکریپت حتما فایل صوتی رو خودتون گوش کنید و بنویسید. اگر اشکالی داشتید جاش علامت سوال یا خط خالی بذارید، این نشون بدید که اونجا رو متوجه نشدید. بعد با متن فایل در انتهای کتاب چک کنید، اون وقت به سوالات هم بتونید پاسخ بدید. موفق باشید. میریم قسمت 5. Part 5 Vocabulary. Get. Look at 3 sentences from the lesson. Match the examples of get with meaning A to C. مثال هایی از درس اومده. در قسمت پایین 3 تا جمله آورده، 3 تا مثال 1 2 3 هست. Match the examples of get. مثال های get رو که اومده رو با معانیشون که در لیست اومده که A buy or obtain هست و B receive و C become هست. با اینها باید مچ بکنیم. Number 1. Send us your problem and you will get advice. مشکلتون رو برای ما بفرستید یا به ما بفرستید و شما نصایح رو یا نصیحت ها رو دریافت خواهید کرد. You will get. دریافت کردن. Get اینجا به معنی دریافت کردن هست که receive معادلش میشه B. Number 2, if you start booking restaurants and getting clothes for the big day. اگه شروع کنید به رزرو کردن رستوران و خریدن لباس ها برای روز اصلی یا روز عروسی، اینجا getting به معنای obtain یا buy هست، به دست آوردن، تهیه کردن و یا خریدن که پاسخش A هست. 3. I'm getting really stressed about it. واقعا دیگه دارم در مورد موضوع استرس پیدا میکنم. I'm getting stressed. دارم استرس پیدا میکنم که become معادلش هست. I'm becoming stressed. پاسخش C هست. برای توضیحات بیشتر، آشنایی بیشتر با فعل get که خیلی معانی متعددی پیدا میکنه، page 159 vocabulary bank و فعل get به اونجا مراجعه کنید. ویدیو کلیپش آماده هست. تمرین ها رو هم انجام بدید ببینید که چه تعداد معنی حداقل در این کتاب ما باهاش آشنا میشیم. Part C. In pairs ask and answer the questions with get. خب این قسمت رو حتما باید انجام بدید. با فعل get هم هست، سوالاتی هست، باید بتونید پاسخ بدید. Number 1. When was the last time you got a present? آخرین باری که یک هدیه دریافت کردید کی بود؟ For example, it was 2 weeks ago or 2 months ago or it was on my birthday. What was it? It was, for example, a book. It was, for example, a laptop or a cell phone. Who was it from? از کی بوده؟ از طرف کی؟ Who was it from? It was from my dad. It was from my mom. It was from my best friend. Number 2. Would you like to get in shape? دوست داری تناسب اندام پیدا کنی؟ Yes, I would like to get in shape. What do you think you should do? فکر میکنی که چه کاری باید انجام بدید یا بهتره که انجام بدید؟ For example, I think I should go on a diet. فکر میکنم که باید یه رژیم غذایی بگیرم. I think I should run every day or every morning. فکر میکنم هر روز باید برم بدوم و غیره. و 3. What website do you use if you want to get tickets? A. To travel. B. For the movies, theater, concerts. خب میتونید خودتون پاسخ بدید چه وبسایتی رو بهش مراجعه میکنید وقتی میخواید get tickets یعنی بلیط بخرید برای سفر، برای سینما، تئاتر و غیره. Number 4. Who do you get along with best in your family? با کی توی خانواده‌تون ارتباطتون خیلی خوب هست، بهترین ارتباط رو میگیرید. For example, I get along with my mother, for example. Is there anybody you don't get along with? کسی هست که باهاش ارتباط نداشته باشی، رابطت خوب نباشه؟ میتونید اگر کسی رو دارید بگید. Yes, for example, my brother, my sister, or for example, my cousin. Number 5. How do you get to work or school? چطوری به سر کار میرسی یا میری یا به مدرسه میری؟ For example, I get to work by bus. How long does it usually take you? معمولاً چقدر براتون زمان میبره که به اونجا برسید؟ For example, it usually takes me about half an hour or 20 minutes to get to work or to school. Number 6, what's the first thing you do when you get home from work or school? اولین چیزی که وقتی از سر کار میایی یا مدرسه میایی به خونه انجام میدی چیه؟ You get home.
The first thing I do when I get home is changing my clothes, for example, or taking a shower, به این شکل و غیره. Number 7, do you have a good sense of direction or do you often get lost? آیا حس مسیریابی یا راهیابی شما خوب هست یا اینکه اغلب گم میشید؟ You get lost. گم میشید. You can say, no, I don't have a good sense of direction. I sometimes get lost when trying to find a place, for example. وقتی دنبال مکانی میگردم بعضی وقتا گم میشم. Number 8, how many emails or text messages do you get a day? هر روز یا روزانه چند تا ایمیل یا پیامک دریافت میکنی؟ Are they mostly from friends? آیا اغلب از طرف دوستان هستن؟ Do you usually reply immediately? آیا بلافاصله معمولا جواب میدی اونها رو؟ خب پاسخ برای همین emails, for example, I get or receive the 2 or 3 emails a day or for example about 20 messages a day. They're mostly from my friends and sometimes from my family members. و اینکه yes, I usually reply them immediately. خب فعلای get رو باهاش آشنا شدیم، باشون کار کردیم، سوالات، پاسخها، گفتیم چی هست؟ get a present، دریافت کردن، گرفتن هست. get in shape رو گفتیم، تناسب اندام پیدا کردن. get tickets، بلیط خریدن هست. get along with or get along well with someone که ارتباط خوبی با کسی داشتن هست. get to work اینجا به معنی arrive هست، رسیدن هست. get home هم همینطور به خونه رسیدن هست. get lost گم شدن هست و get email و یا اگر مسیج یا هر پیامی به صورت شبکه‌های اجتماعی باشه یعنی دریافت کردن یا receive هست. میریم part 6. writing. read 2 problems on a website. 2 تا مشکل در یه وبسایت اومده رو باید بخونید. write a response to one of them giving advice. سعی کنید با همین درسی که یاد گرفتیم در صفحه قبل advice بدید با استفاده از should و یا you shouldn't و غیره و مشکل فرد رو حل کنید. اسم سایت goodadvice.com هست. Post your problems here and you will get advice from all over the world. مشکلاتتون رو اینجا پست بکنید، بذارید و از سراسر دنیا شما advice دریافت خواهید کرد. From all over the world. سراسر یا سرتاسر جهان هست. Number 1, my best friend wants to borrow some money to help her buy a car. I have the money and she says she'll pay me back next year. But I'm worried that it's not a good idea to lend money to friends. What should I do? دوست صمیمی من میخواد که کمی پول از من قرض بگیره که کمک بشه بهش که یک ماشین بخره. من پول رو دارم و اون میگه که پول رو به من سال آینده برمیگردونه، اما من نگران هستم که ایده خوبی نباشه که به دوستان پول قرض بدم. من چه کاری باید انجام بدم یا بهتره چه کار کنم؟ بیایید نمبر 2 رو هم بخونیم. My friend Anna has gone away on vacation for 2 weeks and I'm taking care of her cat. Yesterday I couldn't find the cat anywhere. My friend's coming home in 3 days. I'm desperate. Should I call her now and tell her? What should I do? دوست من انا برای تعطیلات 2 هفته‌ای رفته و من مراقب گربه‌اش هستم. دیروز نتونستم گربه‌اش رو پیدا بکنم، یعنی هیچ جا نتونستم پیدا بکنم. دوست من داره ظرف 3 روز دیگه برمیگرده. من مستعسل هستم. آیا خوبه که بهش الان زنگ بزنم و بهش بگم این موضوع رو؟ چه کار باید بکنم؟ خب اینا مشکلاتی هست که به شما مراجعه شده. شما باید کاری که انجام بدید اینه که بتونید ادوایس بدید. اگر به مشکلی برخوردید در انگلیسی یا دوستتون یا همکارتون بتونید چطور ادوایس بدید. language for giving advice هم در قسمت پایین نوت آورده به این شکل I think you should or I don't think you should. فکر میکنم بهتره که شما و یا فکر میکنم که بهتر باشه شما این کار رو انجام ندید. مثلا I think you should call her. فکر میکنم که بهش زنگ بزنی بهتره. و یا I don't think you should call her. فکر نمیکنم که خوب باشه بهش زنگ بزنی. و you shouldn't. بهتر این کار نکنی. You shouldn't tell her. بهش نگو. Why don't you. چرا این کار نمی کنی؟ Why don't you call her. چرا بهش زنگ نمیزنی؟ Or why don't you call your friends to help you. چرا به دوستات زنگ نمیزنی که بیان بهت کمک کنن؟ و یا you could tell her یا you could do something. میتونستی این کار رو هم انجام بدی یا میتونی این کار رو انجام بدی. خب اینها عبارت های هستش که خیلی خوب هست برای شروع کردن نصیحت دادن و یا توصیه کردن برای انجام کاری.
In groups of 4 read your responses whose advice is the best که این کار کلاسی هست. گروه های 4 نفره پاسخاتون رو بخونید ببینید که پاسخ کی بهتر هست. خب در قسمت 7 هم که سانگ هست Why do I feel so sad این رو هم گوش کنید و لذت ببرید تا درس 8 Part B. خدا نگهدار. به نام خدا. Unit 8 Part B. If something can go wrong. در درس 8 قسمت B در گرامر if plus present will plus base form first conditional شرطی نوع اول. در این مجموعه امریکن انگلیش فایل برای اولین بار با جملات شرطی آشنا میشیم و در این درس شرطی نوع اول رو که شرطی نوع اول غیر حقیقی هست رو باش آشنا میشیم و کار خواهیم کرد. vocab confusing verbs رو داریم، افعالی که مشابه هستن، نزدیک به هم هستن اما شک برانگیزن، کدومشون رو باید استفاده بکنیم. در قسمت vocab کار میکنیم و تمرین هم داریم. و pronunciation linking که پیوند کلمات هست، قبلا آشنا شدیم باش، باز هم کار خواهیم کرد. در قسمت حبابی if we change lines this one will move quicker. Yes, that always happens. Change lines or changing lines به معنای تغییر صف هست. اگر شما در صفی ایستادید 2 تا صف یا 3 تا صف هست یا در هنگام رانندگی در یکی از لاین ها قرار گرفتید. If we change lines اگر صف رو عوض کنید یا خودتون رو به صف دیگه منتقل کنید this one will move quicker. اون صفی که در اون وایساده بودید سریعتر میره. Yes, that always happens و پاسخ میده بله همیشه همین اتفاق میفته. عنوان درس هم if something can go wrong اگه چیزی قراره که خراب بشه یا پایان بدی داشته باشه ادامه داره که در درس میخونیم it will go wrong. Part 1 Reading. A. If you are waiting to check in at the airport and you change lines, what will usually happen? اگر شما در قسمت پذیرش فرودگاه در صف انتظار قرار گرفتید، چند تا صف وجود داره و شما صفتون رو عوض بکنید، معمولاً چه اتفاقی میفته؟ B. Read the first 2 paragraphs of the article and check. Who was Murphy? What is his law? 2 تا پاراگراف اول رو بخونید در متن و چک بکنید. بگید که مورفی کی بود و قانونش چی بود. و پارت C هم now look at the 8 examples of Murphy's law in the article and match them with sentences A to H. بعد باید بیاید مثال هایی از قانون مورفی رو ببینید و از A to H هست و در قسمت پایین که در متن اومده توی آرتیکل هست باید از 1 to 8 اونها رو مچ بکنید. میریم متن رو بخونیم. It always happens. این همیشه اتفاق میفته. If you are in a check-in line and you change to another line that is moving more quickly, what will happen? توی یه صف چک این یا پذیرش قرار گرفتید، ایستادید و میرید به صف دیگه، صف بغل دستیتون. اون صف هم داره با سرعت حرکت میکنه. به محضی که شما وارد اون صف میشید چه اتفاقی میفته؟ پاسخ میده The line you were in before will suddenly start moving faster. صفی که شما قبلا در اون بودید ناگهان شروع میکنه به حرکت سریعتر یا جابجایی سریعتر. What will happen if you take your umbrella because you think it's going to rain later? اگر شما چترتون رو بردارید به این حساب که بعداً بارون خواهد اومد چه اتفاقی میفته؟ و پاسخ میده It won't rain of course. البته که بارون نمیاد یا نخواهد آمد. It will only rain if you forget to take your umbrella. فقط زمانی باران خواهد آمد که شما فراموش کنی چترت رو برداری. These are examples of Murphy's law which says if there is something that can go wrong, it will go wrong. اینها نمونه های از قانون مورفی هستند که میگه if there is something that can go wrong. اگر قرار باشه چیزی نتیجه بدی داشته باشه اون اتفاق خواهد افتاد.
If there is something that can go wrong قسمت اول جمله هست، یک کاما داره و بعد it will go wrong قسمت دوم هست. همین ساختار first conditional یا شرطی نوع اول هم در قانون مورفی قرار گرفته. Murphy's Law took its name from Captain Edward Murphy, an American aerospace engineer from the 1940s. اسم قانون مورفی از اسم آقای ادوارد مورفی که کاپیتانی بوده و کاپیتان ادوارد مورفی بوده و یک مهندس هوافضای آمریکایی در دهه 1940 بوده گرفته شده. American aerospace هوافضا هست. From the 1940s که دهه 1940 هست، گفتیم به این شکل 1940s رو می نویسیم، یعنی 1941 to 1949. He was trying to improve safety for pilots flying military planes. اون کارش این بوده یا تلاش میکرده که امنیت پرواز رو برای خلبان‌هایی که هواپیماهای جنگنده رو باهاش پرواز میکردن رو تأمین کنه یا بهبود ببخشه. Improve safety، امنیت رو بهبود ببخشه. For pilots، برای خلبانانی که flying، پرواز میکردن، military planes که هواپیماهای جنگنده یا جنگی هست. Not surprisingly, he got a reputation for always thinking of the worst thing that could happen in every situation. Not surprisingly یعنی عجیب نبود. He got a reputation for، اون شهرتی پیدا کرد. Got a reputation for always thinking of the worst thing that could happen in every situation. از اونجایی که کارش امنیت بود برای پرواز، اون مشهور به این شده بود که میتونسته به بدترین چیزی که در هر شرایط پیش بیاد فکر میکرده. Here are some more examples of Murphy's Law. در پایین چند مثال بیشتر از قانون مورفی رو با هم میبینیم. خب در این قسمت ما این 8 مثال رو که در 4 بخش air travel, shopping, driving و social life هست میخونیم و با A to H که سمت چپ کتاب هست مچ میکنیم. Air travel. Number 1. If you get to the airport early. اگه زود به فرودگاه برسید. If you get to the airport early. قسمت اول جملمون هست حالت شرطی. البته در قسمت گرامر صحبت خواهیم کرد. ببینیم به این شکل نوشته میشه. If you get to the airport early. ساختار حال ساده هست. Present simple در این قسمت با if اومده. بعد یک کاما داریم و در اون ادامه جمله ما که A هست. Your flight will be delayed. اگر زود برسید به فرودگاه پرواز شما تأخیر خواهد داشت. Your flight will be delayed. در قسمت دوم جملمون با will به علاوه فعل حالت اصلی میاد. Number 2. If you want to sleep on the plane. اگه میخواید توی هواپیما بخوابید قسمت G پاسخش هست. There will be a hyperactive 5-year-old in the seat behind you. اگر میخواید در هواپیما بخوابید پشت سر شما there will be یه نفری خواهد بود a hyperactive. hyperactive یعنی بیش فعال. hyper به معنای too much هست. مثل هایپر مارکت که مارکت خیلی بزرگ هست. هایپر معنای خیلی زیاد رو میده. اکتیو هم که فعال هست یعنی بچه بیش فعالی. A 5-year-old یک بچه 5 ساله بیش فعال در صندلی پشت سر شما خواهد بود. Shopping. If you are in a hurry, the person in front of you. اگر شما عجله داشته باشید شخصی که در جلوی شما در صف در قسمت شاپینگ قرار گرفته پاسخ E will have a problem with his or her credit card. با کارت اعتباریش مشکل پیدا خواهد کرد. Number 4. If you take something that doesn't work back to a store. این اصطلاح رو باهاش آشنا هستیم. چیزی که کار نمیکنه برمیگردونید پس بدید به فروشگاه. You take something back to a store. پاسخش هم H هست. It will work when the salesperson tries it.
وقتی که فروشنده اونو تست میکنه کار میکنه. If you take something that doesn't work حالت حال ساده هست و در قسمت دوم جمله it will work will به علاوه فعل work که حالت اصلی فعل هست میاد. در قسمت بعد driving number 5 if you are late for something important اگر شما برای کار مهمی دیر کردید something important پاسخ D all the traffic lights will be red همه چراغ‌های راهنمایی قرمز خواهد بود. Number 6 if you park a long way from a restaurant اگر شما در مسافت زیادی از یک رستوران پارک بکنید یعنی زمانی که میخواید برید غذا بخورید و اونجا پارک میخواید بکنید با فاصله خیلی دور چون فکر میکنید که جای پارک گیر نمیارید. Number 6 پاسخش C you will find a parking space right in front of it درست در جلوی رستوران یک جای خالی یا یک جای پارک پیدا خواهید کرد. You will find. Social life. If you are single and you meet somebody at a party who you really like. اگر مجرد هستید و در یک مهمانی کسی رو که واقعا دوست دارید رو ملاقات می کنید. Number 7 پاسخش F هست he or she will already have a partner. اون خودش یک پارتنر داره. Number 8 if you wear a new white shirt or dress اگر یک پیراهن یا لباس سفید بپوشید if you wear پاسخ B you will spill coffee on it spill رو قبلا در کتاب کار کردیم در قسمت ویدیو رابنجنی بودم و گفتیم که accidentally let a liquid fall on your for example shirt or dress یعنی ریختن مایعات به صورت ناگهانی روی لباستون. پس اگر لباس یا پیراهن سفید بپوشید روی لباستون قهوه خواهید ریخت. خب این قسمت رو انجام دادیم. میریم قسمت D. Part D. Do any of these things or things like this often happen to you? آیا این چیزهایی که گفته شد و یا چیزهایی مثل اینها در زندگی شما اغلب اتفاق میفته؟ اگر هست مثالهایی رو هم بگید. Number 2 grammar if plus present will plus base form. در گرامر همونطوری که در عنوان درس گفتیم شرطی نوع اول رو کار میکنیم. if با present میاد با زمان حال میاد و در جمله بعدی که جواب شرط هست will به علاوه شکل اصلی فعل میاد. A in pairs cover A to H and look at 1 to 8 in the text. How many of the laws can you remember? که بحث این هست که شما A to H رو نگاه نمی کنید و به 1 to 8 در این قسمت نگاه میکنید و ببینید که آیا این قانونا رو یادتون میاد چه پاسخهایی داره جوابهاشون چی هست. Part B look at the sentences again. What tense is the verb after if? به جملات دوباره نگاه بکنید و بگید که زمانی که با قسمت if آمده چه زمانی هست. We say simple present. What tense is the other verb? فعل بعدی یا فعل دیگه چی هست که اینجا آمده؟ will plus base form هست که پاسخش میشه. و ما در قسمت 140 در صفحه 140 Grammar Bank 8B Learn more about the first conditional and practice it. به صورت مفصل کامل در مورد جملات شرطی و مخصوصا جمله شرطی نوع اول صحبت کردیم. به ویدیو کلیپ مراجعه بکنید. حتما اون قسمت رو کاور کنید و بعد برگردید به قسمت D. Part D in pairs complete these Murphy's laws. خب در این قسمت باید با دوستتون یا به تنهایی این کار رو انجام بدید. پاسخ این سوال ها که قانون مورفی هم هست قسمت اول شرطش رو میگه. به عنوان مثال نمبر 1 اگر چیزی رو که توی فروشگاه واقعا دوست دارید پیدا میکنید میبینید که بقیه شرط رو باید اینجا بیاید بگید چه اتفاقی میفته. پاسخ ها میتونه انواع سوال انواع پاسخ باشه بستگی به خودتون داره اما به نمونه از اون اشاره خواهیم کرد.
If you find something in a store that you really like, اگر چیزی رو در فروشگاه پیدا کنید که واقعا دوست دارید, they won't have your size. اونها سایز شما رو ندارن, به اندازه شما اون لباس رو ندارن. Number 2, if you stop waiting for a bus and start walking. اگر شما دست از صبر کردن بردارید برای اتوبوس در ایستگاه اتوبوس و حرکت کنید و شروع کنید به حرکت, the bus will come. اتوبوس میاد. If you call a telephone company helpline. اگه شما به شماره تلفن پشتیبانی یک شرکت زنگ بزنید, you will be more confused after the call than before. You will wait for hours listening to music. اگر به پشتیبانی زنگ بزنید و صحبت بکنید با اونها, ممکنه حتی نسبت به گذشته دچار تغییر بیشتری بشید, مشکل بیشتری پیدا بکنید, یا اینکه باید با مدت‌های زیادی بشینید به موزیک انتظار گوش بکنید. Number 4, if you leave your cell phone at home. اگه موبایلتون رو توی خونه جا بذارید, a lot of people will call you. آدمای زیادی به شما زنگ خواهند زد. Number 5, if you lose a glove and buy a new pair. اگه یه دستکشتون رو گم بکنید, یکی از دستکشاتون رو, و برید یه دونه دستکش جدید بخرید, you will find the lost glove. به محض اینکه دستکش جدید رو خریدید, دستکش قدیمی یا گم شده‌تون رو پیدا میکنید. Part E, compare your laws with other students. Do you have the same or similar? خب قوانینتون رو بیاید مقایسه بکنید, قوانین مورفیتون رو با دانش آموزای دیگه, ببینید که آیا قانونهای شما هم مشابه هست, پاسخاتون مشابه هست یا خیر, که این کار رو خودتون میتونید انجام بدید. میریم page 63, pronunciation. Part 3, pronunciation linking. قسمت پیوند کلمات هست sound linking. Remember that if a word finishes with a consonant and the next word begins with a vowel, we usually link the words together. For example, we'll eat in a cafe. به خاطر داشته باشید وقتی که کلمه‌ای به یک کانسوننت یا بی صدا ختم بشه و کلمه بعدی با یه واول یا با صدا شروع بشه, معمولا ما این کلمات رو با هم لینک میکنیم. مثلا در جمله پایین will که we will هست, l کانسوننت هست, eat واول هست. eat خودش با ت که کانسوننت هست تموم میشه و کلمه بعدی n با i و واول شروع میشه. همینطور n به a, وقتی که اینا رو میخوایم بخونیم, l رو به e, t رو به e و n رو به a وصل میکنیم و we'll eat in a cafe میشه we'll eat in a cafe. Part A, 4.3, listen and repeat the sentences. Try to link the marked words. خب میتونید به این قسمت 4.3 گوش بکنید. نیتیو سپیکر صحبت میکنه. Number 1 رو میخونیم. If I see her, I'll tell her. اگه ببینمش بهش میگم. Number 2, we'll go if it doesn't rain. If it, میریم اگه بارون نیاد, میریم. If it, F رو به E که I هست وصل کردیم. Number 3, if I get there early, I'll order the food. اگر زود به اونجا برسم سفارش غذا میدم. Number 4, they'll arrive at 8 after flights on time. They'll arrive میشه, arrive دوباره به at وصل میشه, at به 8 میشه at 8, 8 به f میشه 8f, their flights دوباره on time میشه flights on time. Number 5, if you aren't in a hurry, we can walk. اگر عجله ندارید میتونیم پیاده بریم. aren't به in و in به وصل میشه aren't in به این شکل. خب به فایل صوتی گوش بکنید. در قسمت 4.4 listen and write 5 more sentences. 5 تا جمله دیگه هست به همین شکل میگه. این 5 تا جمله رو سعی کنید که گوش کنید و با دقت بیایید بنویسید. Part 4, vocabulary and speaking. Confusing verbs. Confusing verbs رو گفتیم که افعالی هستن که به هم نزدیکن, شبیه هستن اما شک برانگیزن. کدومشون رو باید استفاده کنیم؟ A. What's the difference between know and meet and wear and carry? تفاوت بین فعل know و meet چی هست و تفاوت بین wear و carry. B. Page 160, vocabulary bank. Confusing verbs. خب
این قسمت رو حتما باید برید به قسمت وکابولری بانک، ویدیو کلیپش آماده هست، اونجا مطالعه بفرمایید، تفاوت‌ها رو ببینید، تمرینی هم از انجام میدید و بعد از اون برگردید برید قسمت C رو انجام بدید. Part C, circle the right verb, then ask and answer with a partner. خب بعد از قسمت وکاب که انجام دادیم اینجا میتونیم این قسمت 6 تایی رو پاسخ بدیم، ببینیم کدوم یکی از گزینه ها صحیح هست. گزینه صحیح رو سرکل میکنیم و بعد میتونید از دوستتون یا خودتون بپرسید. Number 1. Who do you look like in your family? Who do you look like in your family؟ پاسخ هست شبیه کی هستید توی خانوادتون. Who do you look like؟ Look like یعنی شبیه بودن. For example, I look like my father or I look like my mother. Number 2, how many classes have you missed or lost this year? How many classes have you missed this year? Lost یعنی گم کردن، missed یعنی از دست دادن. Number 3, what gadgets do you always bring or take with you when you go on vacation? وقتی که به تعطیلات میری چه ابزاری رو چه وسایلی رو با خودت همیشه میبری؟ bring به معنای آوردنه، take به معنای بردن هست. What gadgets do you always take with you؟ با خودت میبری. Number 4, do you think sports people win or earn too much money? win برنده شدن هست، earn کسب کردن و به دست آوردن هست. فکر میکنید که sports people ورزشکاران earn too much money پول زیادی میگیرن؟ Number 5, what is the best way to know or meet new friends? meet به معنای see for the first time هست. see for the first time وقتی new friends رو دارید پس باید براش meet بیارید. بهترین راه برای ملاقات دوستان جدید چیه؟ Number 6, is it sometimes okay to say or tell a lie? آیا گاهی وقتا خوبه که دروغ بگیم؟ حالا با فعل say یا tell میگیم با فعل tell میگیم we tell a lie. خب قسمت 5 listening. میریم قسمت بعد listening. Part A, with a partner think of 3 things that could go wrong when you are on vacation. باید با دوستتون در مورد 3 تا موضوع صحبت بکنید که در سفر معمولاً به وجود میاد، اشتباهاتی به وجود میاد، مشکلاتی که به وجود میاد. میریم قسمت پایین match the words to their definitions. خب در قسمت پایین ما 7 کلمه داریم که این 7 کلمه احتمالاً کلمات جدیدی برای شما خواهند بود و تعاریفش که در قسمت پایین اومده A to G هست. این کلمات از متن listeningمون اومده. listeningی که در مورد یک کاپل هست که میرن به سفر، در طول این سفر به مشکلاتی برمیخورن. این مشکلاتشون هم natural disasters هست، بلایا مصیبت‌های طبیعی هست. در این بلایا و مصیبت‌های طبیعی ما با زلزله آشنا میشیم، باران‌های موسمی، کولاک و بوران، و سیل و آتش‌سوزی در جنگل و غیره. کلمات خیلی خوبی هست، کاربردی هست. و میریم با هم قسمت 1 رو انجام بدیم. 1 a monsoon. مانسون اینها فونتیکش رو هم آورده خیلی خوب هست. مانسون استرس روی 3 هست. مانسون ای انسرش رو خودش گذاشته. when it rains very heavily for 3 months or more. وقتی که برای مدت 3 ماه یا بیشتر به شدت بارون بباره یا باران سنگینی بباره، این مانسون هست که بارانهای موسمی یا مانسون گفته میشه. Number 2, an earthquake. استرس روی قسمت ای هست. earthquake definitionش هم G هست. when the ground suddenly shakes very strongly. وقتی که زمین به شدت و ناگهان شروع به تکان خوردن میکنه. when the ground زمین هست. suddenly ناگهان. shakes که فعل shake هست تکان خوردن. very strongly به شدت تکان میخوره. it's an earthquake. Number 3, a tsunami. این رو تسونامی نخونید. ببینید بین T و S صدایی وجود نداره، پس ما این رو میخونیم تسونامی. استرس هم روی نا.
tsunami. تعریف تسونامی هم tsunami a very large wave in the ocean هست که D هست. A very large wave موج خیلی بزرگ در اقیانوس هست که به وجود میاد، اون هم در اثر earthquake در ocean. Number 4 a cyclone. A cyclone که پاسخش هم B هست. A very strong wind that moves in a circle. باد خیلی شدید یا سنگینی هست که به شکل دایره وار moves in a circle حرکت میکنه. circular هست حرکتش، دایره‌ای هست که ما میگیم گردباد. whirlwind هم میتونیم بگیم whirlwind. natural disaster بعدی a blizzard. blizzard استرس روی ب. blizzard به معنای کولاک یا بوران هست. تعریفش هم A. A very bad storm with snow and strong winds. طوفان خیلی بد هست با برف و بادهای شدید که میدونید کولاک هست. Number 6 a flood. A flood پاسخش هم F هست. When there is too much water in a river and it comes onto the streets or yards. وقتی در یک رودخونه آب خیلی زیادی وجود داشته باشه. too much water در چند درس قبل کار کردیم در نیمه اول این کتاب. too much به معنای خیلی زیاد، یعنی از حد بیشتر. وقتی در یک رودخونه آب باشه و it comes onto the streets یعنی وقتی این آب میاد روی سطح خیابونها or yards روی باغتون یا روی حیاتتون رو میاد میپوشونه، اون flood هست. flood به عنوان اسم اینجا اومده. a flood. flood verb هم میتونه بشه. و a forest fire. a forest fire قسمت اول forest استرس گرفته و مشخصه ترکیب دو کلمه forest و fire هست. آتش سوزی در جنگل معنای فارسیش هست و تعریفش به انگلیسی a big fire that can destroy many trees and houses. آتش سوزی بزرگی که میتونه درخت‌های بسیاری رو نابود کنه. and houses تلفظ houses خانه ها houses به این شکل تلفظ میشه. مفرد house، جمع houses. خب تعریف رو کار کردیم. کاری که شما میکنید این هست که بعد از این باید بتونید مانسون رو earthquake، tsunami، cyclone و blizzard، a flood و forest fire رو بتونید تعریف بکنید و مثال بتونید بزنید در جملات انگلیسی. بریم قسمت بعد. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. خب در تصویر یه خانواده رو میبینید. The Svanstrom family، خانواده سوانستروم هستن. Vacation couple survive 7 natural disasters. عنوان اون موضوع مقاله هست Vacation couple که زوجی که به تعطیلات رفتن. Survive در چند درس قبل کار کردیم، نجات پیدا میکنن یا باقی میمونن، زنده میمونن. 7 natural disasters. disaster مصیبت، بلا هست. natural disasters بلایای طبیعی و از 7 بلایای طبیعی یا مصیبت‌های طبیعی نجات پیدا میکنن. Part C 4.6 Listen to what happened to Mr. and Mrs. Svanstrom. Make their route on the map. What natural disaster happened in each place? خب در فایل 4.6 باید به موضوع سفر Mr. and Mrs. Svanstrom گوش بکنیم و مسیرشون رو روی این نقشه روت گفته میشه، راوت هم گفته میشه. روی نقشه باید مسیرشون رو علامت گذاری بکنید. What natural disaster happened in each place هم باید بگین که در هر مکانی چه مصیبت یا بلای طبیعی هم اتفاق افتاد. خب با هم به فایل صوتی 4.6 گوش میکنیم. نقشه رو هم داشته باشید روبروتون، ببینید چه مسیرهایی رو طی میکنن و بعد از اینکه فایل صوتی پخش شد با هم مفصلا در مورد متنش صحبت خواهیم کرد. 4.6 And to finish our program today, the incredible story of a Swedish couple who went on vacation and survived no fewer than 7 natural disasters. Stefan and Erika Svanstrom started their 4-month trip last December. They were traveling with their young baby daughter. First, they flew from Stockholm to Munich.
But when they arrived in Munich, they couldn't get their connecting flight to Thailand because there was a terrible blizzard in South Germany, the worst snowstorm in 100 years. They had to wait at the airport for 24 hours. Mrs. Svanstrom said, "We just thought things will get better." When they finally got to Thailand, they had a relaxing few weeks. But that was the last time they could really relax. From Thailand, they flew to the island of Bali in Indonesia, a popular vacation destination. When they arrived in Bali, they were expecting blue skies and sun. But what they got were terrible monsoon rains, the worst monsoons for many years. Mrs. Svanstrom said, "Now we were thinking, what will happen next?" They decided not to stay in Bali, but to go to Australia. They flew to Perth in Western Australia, but hours after they arrived, Perth suffered terrible forest fires, and the streets were full of smoke. They traveled north to Cairns and arrived just in time for Cyclone Yasi, one of the worst cyclones ever to hit the city. They had to leave their hotel and spend 24 hours in a shopping center with 2,500 other people. Could things get any worse? Yes, they could. The Svanstrom family left Cairns and traveled south to Brisbane to visit friends, but the city was suffering from the worst floods in its history. So they left Brisbane and booked airline tickets to Christchurch in New Zealand. But just before their plane left Brisbane, some friends called them to say that Christchurch had been hit by an earthquake and a large part of the city was destroyed. Their plane landed in another city, Auckland. They traveled around New Zealand for a while, and then they flew to Japan. On March 11th, they were having lunch in a restaurant in Tokyo, when suddenly everything began to shake. It was an earthquake, 9 on the Richter scale, and one of the worst that ever hit Japan. And after the earthquake came a devastating tsunami. Fortunately, Mr. and Mrs. Svanstrom and their child were not hurt. They traveled from Japan to China for the last part of their vacation. Luckily, they didn't have any more natural disasters, and they arrived safely home in Stockholm on March 29th. Mr. Svanstrom said, "We have learned that in life you should always expect the worst but hope for the best. Also, you need to be prepared for anything." خب به فایل صوتی با هم گوش کردیم. قبل از اینکه سوالات پارت دی رو انجام بدیم بیایید بریم سراغ متن آدیو اسکریپتش. میتونید به صفحه 123 مراجعه بکنید. 4.6 هاست صحبت میکنه که میزبان برنامه هست یا مجری برنامه هست. And to finish our program today, the incredible story of a Swedish couple who went on vacation and survived no fewer than 7 natural disasters. هست میگه برای خاتمه برنامه امروزمون داستان incredible story داستان عجیب یک Swedish couple. Swedish از کشور سویدن، نشنالیتیش میشه سویدش. یک زوج سوئدی که در who went on vacation به تعطیلات رفتن and survived و نجات پیدا کردن no fewer than 7 natural disasters، حداقل از 7 بلای طبیعی نجات پیدا کردن. Stefan and Erika Svanstrom started their 4-month trip last December. آقا و خانم استفن و اریکا سوانستورم سفر 4 ماهشون رو دسامبر قبل شروع کردن. They were traveling with their young baby daughter. اونا داشتن با دختر بچه کوچیکشون هم سفر میکردن. First they flew from Stockholm to Munich. اول از استکهلم تو میونیک رفتن، از سویدن تا مونیخ. استکهلم هست در سویدن و مونیخ در
آلمان که میونیک تلفظ میشه. But when they arrived in Munich، اما وقتی که به مونیخ رسیدن، arrive in گفتیم وقتی به شهر میرسیم با فعل arrive میگیم they arrived in. به مونیخ رسیدن they couldn't get their connecting flight to Thailand because there was a terrible blizzard in South Germany, the worst snowstorm in 100 years. اما وقتی که به مونیخ رسیدن نمیتونستن پرواز connecting فلایتشون رو، پروازی که به تایلند میرفت رو بگیرن، چون پرواز مستقیم یا دایرکت نبوده. میان مونیخ و از اونجا پرواز بعدی رو باید به تایلند میرفتن. به چه دلیل؟ به خاطر اینکه there was a terrible blizzard، کولاک برف یا طوفان شدیدی بوده. in South Germany، در جنوب آلمان. The worst snowstorm، the worst superlative هست، بدترین طوفان یا کولاک برف در 100 سال in 100 years. They had to wait at the airport for 24 hours. اونها مجبور شدن. They had to has to در گذشته، had to must نمیتونیم برای گذشته به کار ببریم. اونا مجبور شدن تا به مدت 24 ساعت در فرودگاه صبر بکنن. Mrs. Svanstrom said، خانم سوانستروم گفت که We just thought things will get better. ما فکر کردیم که اوضاع بهتر خواهد شد. Will get better. در ادامه هاست میگه When they finally got to Thailand, they had a relaxing few weeks. وقتی که در نهایت به تایلند رسیدن یک چند هفته آرامی داشتند. A relaxing few weeks. خب اینجا تفاوت got to Thailand و در قسمت قبل گفتیم arrived in Munich. arrive وقتی به شهری میرسی با in میگید حرف اضافهش رو، و get رو میتونید با to بگید. get to Thailand، get to Munich که گذشتش got to Thailand هست، رسیدن به تایلند. But that was the last time they could really relax. اما اون آخرین باری بود که اونا میتونستن در واقع استراحت کنن یا واقعا استراحت کنن. From Thailand, they flew to the island of Bali in Indonesia, a popular vacation destination. از تایلند به جزیره بالی در اندونزی پرواز کردند. این جزیره بالی a popular vacation destination هست، یک مقصد تفریحی معروف یا مردم پسند، عام پسند هست. When they arrived in Bali, they were expecting blue skies and sun, but what they got were terrible monsoon rains, the worst monsoons for many years. وقتی که به بالی رسیدن، اینجا arrive in آورده، وقتی به بالی رسیدن انتظار آسمان آبی و آفتاب رو داشتن. They were expecting، انتظار داشتن. But what they got were، اما اون چیزی که اونها به دست آوردن یا دیدن این بود terrible monsoon rains، بارانهای موسمی وحشتناک بود. The worst monsoons، بدترین مانسون ها for many years، در ظرف اون چند سال. Mrs. Svanstrom said, now we were thinking what will happen next. دیگه داشتیم فکر میکردیم بعدش چه اتفاقی خواهد افتاد. They decided not to stay in Bali, but to go to Australia. اونا تصمیم گرفتن که توی بالی نمونن و به استرالیا برن. They decided not to stay. تصمیم گرفتن که نمونن. They decided to stay. تصمیم گرفتن که بمونن. They flew to Perth in Western Australia, but hours after they arrived, Perth suffered terrible forest fires and the streets were full of smoke. اونا به پرث در قسمت غربی استرالیا پرواز کردند، اما چند ساعت بعد از اینکه اونها رسیدن، پرث suffered به معنای متحمل شدن، دچار مشکلی شدن، متحمل یا دچار آتش سوزی های جنگلی وحشتناکی شد. And the streets were full of smoke. و خیابون ها هم پر از دود بودند. They traveled north to Cairns and arrived just in time for Cyclone Yasi, one of the worst cyclones ever to hit the city. اونا به سمت شمال، به سمت شهر کیرنز حرکت کردند and arrived just in time for Cyclone Yasi. یعنی همزمان با اونها گردباد یاسی هم از سر رسید
one of the worst cyclones ever to hit the city. یکی از بدترین one of the worst cyclones. یکی از بدترین گردبادهایی که تا به اون موقع به اون شهر اومده بود. To hit the city. به این شکل میگیم hit the city. They had to leave their hotel and spend 24 hours in a shopping center with 2,500 other people. اونا مجبور شدن که هتلشون رو ترک بکنن و 24 ساعت رو در یک شاپینگ سنتر مرکز خرید با 2,500 نفر دیگه بگذرونن. 2,500 نفر رو اینجا اومده گفته 2,500 که در اخبار یا در بعضی جاها به این شکل گفته میشه. میتونیم بگید 2,500 other people. عدد 25 رو آورده و 20 رو 100 میگه. 2,500. Could things get any worse? آیا اوضاع میتونسته بدتر بشه؟ Yes, they could. بله میتونسته. The Svanstrom family left Cairns and traveled south to Brisbane to visit friends, but the city was suffering from the worst floods in its history. خانواده اسوانستروم کیرنز رو ترک کرد و به سمت جنوب به سمت بریزبین رفت تا دوستاشون رو برن ملاقات بکنن، اما شهر متحمل بدترین سیلاب ها در تاریخش شده بود. So they left Brisbane and booked airline tickets to Christchurch in New Zealand. بنابراین اونها بریزبین رو ترک کردن و بلیط های پروازشون رو برای کریستچرچ در نیوزیلند رزرو کردن. But just before their plane left Brisbane, some friends called them to say that Christchurch had been hit by an earthquake and a large part of the city was destroyed. اما درست قبل از اینکه پروازشون بریزبین رو ترک بکنه، چند تا از دوستاشون تماس گرفتن و بهشون گفتن که زلزله‌ای در کریستچرچ اومده بوده و بخش بزرگی از شهر نابود شد. Their plane landed in another city, Auckland. هواپیمای اونها در شهر دیگه‌ای به نام آکلند فرود اومد. They traveled around New Zealand for a while and then they flew to Japan. خب در نیوزیلند برای مدتی سفر کردن دور و اطراف نیوزیلند و پرواز کردن به سمت ژاپن. On March 11th, they were having lunch in a restaurant in Tokyo when suddenly everything began to shake. 11 مارس on March 11th تاریخ رو قبلا کار کردیم. They were having lunch داشتن نهار میخوردن in a restaurant in Tokyo در رستورانی در توکیو که ناگهان همه چی شروع به لرزیدن کرد. It was an earthquake. زلزله بود. 9 on the Richter scale and one of the worst that ever hit Japan. ریکتر همون ریشتر هست که ما داریم میگیم، ما در فارسی میگیم و واحد زلزله هست. 9 on the Richter scale به معنای با قدرت 9 ریشتر، ریکتر سکیل که میزانش هست. And one of the worst that ever hit Japan و یکی از بدترین زلزله هایی بود که در ژاپن اومد. And after the earthquake came a devastating tsunami. سونامی رو هم که تعریف کردیم و ژاپن هم که میدید کشور جزیره‌ای هست در اقیانوس. وقتی که زلزله‌ای به وجود بیاد منشأش در اقیانوس باشه، سونامی یعنی a very large wave به وجود میاد و به سمت ساحل حرکت میکنه و بعد از اون یک سونامی مخرب به وجود اومد. Fortunately, Mr. and Mrs. Svanstrom and their child were not hurt. خوشبختانه. Fortunately, اپوزیتش unfortunately. آقا و خانم اسوانستروم و بچهشون صدمه ندیدن. Were not hurt. They traveled from Japan to China for the last part of their vacation. اونها از ژاپن به چین رفتن برای قسمت آخر تعطیلاتشون. Luckily, they didn't have any more natural disasters. Luckily, همون fortunately هست. خوشبختانه. اونا دیگه هیچ فاجعه یا بلای طبیعی نداشتن. And they arrived safely home in Stockholm on March 29th. و در تاریخ 29 مارس به سلامت به منزلشون در استکهلم رسیدن. Mr. Svanstrom said, آقای سوانستروم گفت, We have learned that in life you should always expect the worst, but hope for the best. Also, you need to be prepared for anything. آقای سوانستروم گفتش که ما
این رو یاد گرفتیم. We have learned. present perfect هست. این رو یاد گرفتیم که in life در زندگی همیشه باید you should always. قسمت قبل should رو یاد گرفتیم. همیشه باید expect the worst. منتظر بدترین چیز باشید. The worst. انتظار بدترین چیز رو داشته باشی. But hope for the best. اما امید به بهترین داشته باشی. همچنین لازم هستش که برای هر چیزی آماده باشید. خب قسمت رو با هم کار کردیم. گفتیم یک متن listening رو هم با هم داشته باشیم. بعضی از دوستان خواسته بودن که این متن ها بعضیشون کار بشه چون مشکل هست. این متن رو با هم کار کردیم. به عنوان نمونه میریم قسمت D listen again and answer the questions. خب در قسمت بالا پارت C سوالی که پرسید what natural disaster happened in each place. در هر مکان چه اتفاقی افتاد؟ میگیم Munich, South Germany, a blizzard. در مونیخ آلمان بلیزرد بوده، کولاک بوده. بالی اندونزیا مانسون که بارانهای موسمی بوده و پرث وسترن استرالیا فورست فایرز آتش سوزی در جنگل. کینز سایکلون بوده گردباد و بریزبین فلادز سیلاب و توکیو earthquake and tsunami زلزله و سونامی در توکیو بوده. خب قسمت دی رو با هم میریم انجام بدیم. Listen again and answer the questions. Number 1. How long did they have to wait at Munich airport? They had to wait for 24 hours. How long did they have to? They had to. اینجا با did سوال پرسیده. در پاسخ میگیم they had to wait for 24 hours. اونا باید 24 ساعت صبر میکردن. Number 2. What weather were they expecting in Bali? در بالی انتظار چه هوایی رو داشتن؟ They were expecting sunny weather. منتظر هوای آفتابی بودن. Blue skies and sun. Number 3. Where were the streets full of smoke? کجا خیابوناش پر از دود بود؟ Streets were full of smoke in Perth City in Western Australia. در شهر پرث استرالیا در قسمت غربیش خیابونا پر از دود بودن. Number 4. Where did they sleep in Cairns? اونها در Cairns کجا رفتن خوابیدن؟ In a shopping center. They slept in a shopping center with 2,500 other people. Number 5. Why did they fly to Auckland and not to Christchurch in New Zealand? چرا به اوکلند پرواز کردن به جای اینکه به کریستچرچ در نیوزیلند برن؟ Because Christchurch had been hit by an earthquake. به این شکل میگیم زلزله‌ای در اونجا به وجود اومده بود. میگیم had been hit. گذشته بعید هست past perfect. had been hit به صورت مجهول. و number 6. What were they doing when the Japanese earthquake struck? وقتی که زلزله ژاپنی یا زلزله ژاپن اونجا رو به لرزه در آورد، اونا داشتن چه کاری میکردن؟ What were they doing? They were having lunch. Number 7. Where did they go for the last part of their vacation? Did anything happen to them there? خب در قسمت آخر سفرشون اونها کجا رفتن؟ They went to China. Did anything happen to them there? No, nothing happened. خب در چین هم که چیزی اتفاق نیفتاد. E. Do you think they were lucky or unlucky? شما فکر میکنید اونا lucky بودن or unlucky? Why? باید اینجا جواب بدید و خود جواب هم optional هست. اینجا هم مشخص میشه که if you are a pessimist or an optimist. آدم خوشبینی هستید یا بدبین هستید، به چه شکلی به این قضایا نگاه میکنید. تا درس بعد 8C. خدا نگهدار. به نام خدا. Unit 8 Part C. You must be mine. تو یا شما باید مال من باشی یا بشی. در Unit 8 در زمینه گرامر possessive pronouns ضمایر ملکی رو کار میکنیم. در vocab adverbs of manner قیود حالت و در pronunciation sentence rhythm که ریتم جمله هست، آهنگ یا وزن جمله هست. در قسمت حبابی هم you must be mine, yes, I'll be yours. تو باید مال من بشی و پاسخ بله مال تو خواهم بود یا مال تو خواهم شد. خب میریم قسمت پایین. Part 1. Reading. You are going to read and listen to a short story. First look at the picture
and answer the questions. قرار هست که شما یک داستان کوتاهی رو بخونید و گوش کنید به متن، به فایل صوتیش. اول به تصویر نگاه کنید و به سوالات زیر پاسخ بدید. تصویر سمت چپ رو What do the people look like? What are they wearing? Look like رو گفتیم چه شکلی بودن هست و سوال بعدی هم میگه What are they wearing? Wearing به معنای پوشیدن لباس هست. The woman has red curly hair and blue eyes and is wearing a dark green skirt and a white top. The man has dark hair and a big mustache. He is wearing a shirt and tie and a coat and hat. خانم red curly hair داره، موهای قرمز فر داره و blue eyes که چشمان آبی هست و is wearing یعنی پوشیده چه چیزی رو؟ a dark green skirt یک دامن سبز تیره dark green skirt و a white top و یه تاپ سفید پوشیده. The man has dark hair مرد موی مشکی داره و یک big mustache. mustache به معنای سیبیل هست. بریتیش به mustache میگیم mustache. و چه چیزی پوشیده؟ He is wearing a shirt یه پیراهن پوشیده و یه tie که کراوات هست and a coat and hat یه کت و یه کلاه هم پوشیده. Where are they؟ کجا هستند؟ Outside the woman's apartment or house بیرون آپارتمان این خانوم هستن یا زن هستن. آپارتمان و یا خونش. Outside the woman's apartment or house. In what century do you think this story takes place? In what century? Century به معنای قرن هست. Every 100 years is a century. هر 100 سال یک قرن میشه. Century. In what century یعنی در چه قرنی do you think فکر میکنید the story takes place این داستان اتفاق میفته یا رخ میده. takes place به معنای رخ دادن و یا اتفاق افتادن هست. Answer in the 19th century در قرن 19 in the 19th century 19 عدد اصلی ما هست. 19th که عدد ترتیبی بشه یه th بعدش میگیره و میگیم in the 19th century. و قسمت B 4.7 Read and listen to part 1 Then answer the questions with a partner. خب متنی که در سمت چپ اومده داستان Girl by O. Henry هست. O. Henry اسم اصلیش ویلیام سیدنی پورتر بوده در قرن 19 از نویسندگان معروف آمریکایی و این داستان البته به شکل simplifiedش هست، ساده شده هست و برای سطح شما آماده شده. بخشی از این داستان کوتاه در این صفحه و صفحه روبرو اومده. فایل صوتیش هم آورده شده. کاری که ما باید بکنیم این هست که در بخش ریدینگ قبل از اینکه به فایل صوتی گوش بکنید این متن رو بخونید و بعد برید سراغ گوش کردن فایل صوتی که از لحاظ تلفظ هم و نحوه بیان داستان هم آشنا بشید. بریم سراغ خوندن متن تا بعد بتونیم به سوالات پاسخ بدیم. Girl by O. Henry Part 1 I found where she lives, said the detective quietly. Here is the address. کاراگاه به آرامی گفت من مکان زندگیش رو پیدا کردم یا جایی که اون زندگی میکنه، اون خانوم زندگی میکنه رو پیدا کردم. I have found present perfect. Here is the address. آدرسش اینجاست یا اینم آدرسش. Hartley took the piece of paper. هارتلی که اون آقا هست اون برگه کاغذ رو گرفت. Took the piece of paper. paper قابل شمارش نیست مگر اینکه با پیس بیاد. On it were the words Vivienne Arlington, number 341 East 49th Street. On it به معنای روی اون کاغذ. Were the words کلمات Vivienne Arlington و بقیه که آدرسش هست بود. شماره 341 شرقی خیابون 49. She moved there a week ago, said the detective.
I can follow her if you want. It will only cost you $7 a day and expenses. کاراگاه گفت اون یه هفته پیش به اونجا منتقل شده یا اساس کشی کرده یا خونش رو تغییر داده به اونجا. She moved there a week ago. I can follow her if you want. اگر شما بخواید من میتونم تعقیبش کنم، دنبالش کنم. و این کار هم فقط برای شما $7 در روز هزینه برمیداره و هزینه های که هارتلی صحبتش رو قطع میکنه. It will only cost you $7. علامت دلار که ببینید پشت عدد اومده. و a day یعنی در روز و expenses یعنی هزینه ها. No thank you, interrupted Hartley. I only wanted the address. How much is it? هارتلی اونو قطع میکنه، صحبتش رو قطع میکنه. interrupt فعلش هست، interruption نونش هست. interrupted قطع کردشون رو و گفت نه متشکرم، من فقط آدرس رو میخواستم. I only wanted the address. How much is it? این هزینهش چقدر شد؟ One day's work, said the detective. $10. کاراگاه گفت قیمت یه روز کار $10. Hartley paid the man. هارتلی پول رو به مرد پرداخت کرد. Then he left the office and took a tram to Broadway. و بعد دفتر کار رو ترک کرد و یه تراموا گرفت به سمت برادوی بره. After walking a short distance, he arrived at the building that he was looking for. بعد از فاصله کمی پیاده روی کردن به ساختمانی که دنبالش بود رسید. Hartley rang the bell. The door opened. He went in and began to climb the stairs. هارتلی زنگ در رو زد. rang the bell. bell اینجا the doorbell هست. The door opened. در باز شد. He went in and began to climb the stairs. اون وارد ساختمون شد یا داخل شد و شروع به بالا رفتن از پله ها کرد. On the fourth floor, he saw her standing in an open door. در طبقه چهارم. On the fourth floor. عدد ترتیبی. He saw her. اون خانوم رو دید. Standing که ایستاده بود. In an open door که در آستانه یک در باز یا در قسمت ورودی یک در باز ایستاده بود. Vivian was about 21. Vivian تقریباً 21 سالش بود. Her hair was red gold and her eyes were sea blue. موهاش طلایی بود و به رنگ قرمز میزد و چشماش آبی دریایی بود. She was wearing a white top and a dark skirt. اون یک تاپ سفید پوشیده بود و یک دامن تیره. Vivian, said Hartley, you didn't answer my last letter. هارتلی گفت Vivian, تو نامه آخر منو جواب ندادی. It took me a week to find your new address. برام یه هفته طول کشید تا بتونم آدرس جدید تو پیدا کنم. Why didn't you answer me? چرا بهم جواب ندادی؟ You knew I was waiting to see you and hear from you. میدونستی که منتظر بودم که ببینمت و خبری ازت بشنوم. خب این قسمت رو گوش کردیم. حتما به فایل صوتیش هم گوش کنید که نیتیو سپیکر صحبت میکنه و سعی کنید که روش تعریف داستان رو به همراه نیتیو سپیکر تکرار کنید، یعنی پاس کنید و بگید جمله به جمله، حالا یا اگر تونستید پاراگراف بتونید بگید. خب بریم سراغ سوالات. خب سوالات رو با هم میخونیم. Read and listen to part 1 then answer the questions with a partner. بعد از اینکه به فایل صوتی گوش هم کردید به این سوالات رو پاسخ بدید. Number 1. What did the detective give Hartley? detective یا کارآگاه به هارتلی چی داد؟ What did he offer to do? و پیشنهاد کرد یا تعارف کرد که چه کاری رو براش انجام بده. He gave Hartley Vivian's address. اون به هارتلی آدرس ویوین رو داد. و جمله دومی که پاسخ دومی که he offered to follow her و پیشنهاد کرد یا تعارف کرد که بره تعقیبش بکنه اون خانم رو. What did Hartley do when he got the address? وقتی که هارتلی آدرس رو گرفت چی کار کرد؟ What did he do when he got اینجا به معنای گرفتن، ریسیو کردن هست، به دست آوردن. He left the detective's office and went to find where Vivian lived. اون دفتر کارگاه رو ترک کرد و رفت
بره مکان زندگی ویوین رو پیدا کنه یا جایی که ویوین زندگی میکرد رو پیدا بکنه. Number 3, what did Vivian look like? Look like گفتیم که چه شکلی بودن هست. Who do you look like؟ گفتیم شما شبیه کی هستید. Do you look like your father? Do you look like your mother? و اینجا هم میخواد بپرسه که ویوین چه شکلی بود. Answer, she looked about 21. اون تقریبا 21 سال به نظر میرسید. Her hair was red gold and her eyes were blue. Number 4, why was Hartley angry with her? چرا هارتلی از دست اون خانم عصبانی بود؟ Angry with her because she hadn't answered his letter. Because she hadn't answered his letter. به خاطر اینکه اون خانم جواب نامه های هارتلی رو نداده بود. Hadn't answered گذشته کامل هست past perfect. Number 5, why do you think she didn't answer his letter? شما فکر میکنید که چرا اون خانم جواب نامش رو نداد؟ این دیگه به خودتون برمیگرده، میتونید نظرات خودتون رو بگید که چرا جوابش رو نداده. Part C, look at the following words and phrases in the story. With a partner, guess what they mean. خب کلماتی که در پایین اومده یا عباراتی که در پایین اومده از متن داستان گرفته شده و بیایید حدس بزنید که معنی اینها چی هست. Moved, line 5 هست که گفتیم که جابجا شدن به معنای move به معنای جابجا شدن هست. فعل زمان گذشته هست، معنی که جابجا شد، نقل مکان کرد و یا اینکه تغییر منزل داده. Expenses یعنی هزینه ها. line 7 هست. Tram که گفتیم تراموا هست یا از همین اتوبوس های برقی در سطح خیابون هست. مترو نیست. و rang the bell line 14 یعنی زنگ در رو به صدا در آورد یا زنگ در رو زد. climb بالا رفتن هست. climb up و یا climb down که بالا رفتن و پایین اومدن میشه. climb up the stairs از پله ها بالا رفت. بریم ادامه درس. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. 4.8 Read and listen to part 2 then answer the questions with a partner. قسمت دوم رو که صفحه مجاور هست برید بخونید، به فایل صوتیش هم گوش بکنید و بعد بیاین به سوالات زیر پاسخ بدین. Part 2 The girl looked out the window dreamily. دختر به شکل رویاگونه‌ای به بیرون از پنجره نگاه کرد. Mr. Hartley, she said slowly, I don't know what to say to you. اون به آرومی گفت آقای هارتلی نمیدونم چی به شما بگم. I understand all the advantages of your offer and sometimes I feel sure that I could be happy with you. همه مزیت‌های پیشنهاد شما رو متوجهم و یا درک میکنم. بعضی وقتا این احساس اطمینان رو دارم که میتونم با شما خوشحال باشم. But then sometimes I am less sure. اما بعضی وقتا هم اون اطمینانم رو از دست میدم و اطمینانم کمتر میشه. I was born a city girl and I am not sure that I would enjoy living a quiet life in the suburbs. من یک دختر شهری به دنیا اومدم و مطمئن نیستم که زندگی در یک مکان آروم در suburbs که حومه شهر هست برای من لذت بخش باشه. I would enjoy living. My dear girl, said Hartley, you will have everything that you want. You can come to the city for the theater, for shopping, and to visit your friends as often as you want. You can trust me, can't you? هارتلی گفت دختر عزیز من شما میتونی هر چی رو که میخوای داشته باشی. You will have everything that you want. You can come to the city for the theater. میتونی برای تئاتر به شهر بیای، برای خرید و برای دیدن دوستات هر چند وقت یه بار که خودت بخوای. میتونی به من اعتماد کنی. نمیتونی؟ I can trust you completely, she said, smiling at him. دختر با لبخندی به اون گفت من میتونم کاملا به شما اعتماد کنم. Completely. I can trust you completely. که adverb هست، قید هست، مثل dreamily، مثل slowly. قید حالت هستن اینا. نشون میدن چطور شما چیزی رو بیان میکنید یا کاری رو انجام میدید.
I know you're the kindest of men and that the girl who you get will be very lucky. I heard all about you when I was at the Montgomerys. من میدونم که شما از بهترین مردان هستید، مهربانترین مردان هستید و دختری که شما میگیرید خیلی خوششانس خواهد بود. من در مورد شما وقتی که در مونتگومری بودم خیلی شنیدم. I heard all about you. همه چیزها رو در موردتون شنیدم. Heard تلفظ heard که گذشته hear هست، شنیدن. Exclaimed Hartley. I remember so well the evening I first saw you at the Montgomerys. هارتلی با صدای بلند گفت و یا با هیجان و با شدت صدای بلندی گفت من خیلی خوب اون عصری رو که اولین بار شما رو در مونتگومری دیدم به خاطر میارم. I will never forget that dinner. اون شام رو هرگز فراموش نخواهم کرد. Come on Vivian, promise me. Vivian بیا بهم قول بده. I want you. من میخوامت. Nobody else will ever give you such a happy home. هیچ کسی دیگه همچین خونه شادی رو به تو نخواهد داد. Nobody else. هیچ کسی دیگه. Vivian didn't answer. Vivian پاسخ نداد. Suddenly, Hartley was suspicious. ناگهان هارتلی مشکوک شد. Tell me, Vivian, he asked. Is there someone else? Vivian بهم بگو. کسی دیگه ای هست؟ You shouldn't ask that, Mr. Hartley, she said. But I will tell you. There is one other person, but I haven't promised him anything. دختر پاسخ داد. آقای هارتلی، شما بهتر این رو نپرسید. اما من به شما میگم. کسی دیگه ای هست. اما من بهش قولی ندادم. Vivian, said Hartley, masterfully. You must be mine. هارتلی به حالت آمرانه یا حالت تحکمی گفت masterfully. Vivian, تو باید مال من بشی. Vivian looked him in the eye. Vivian در چشمان مرد نگاه کرد. Do you think for one moment, she said calmly, that I could come to your home while Heloise is there? دختر به آرامی گفت، با آرامش گفت calmly و گفت که برای یه لحظه میتونید فکر بکنید یا فکر میکنید که من میتونم به خونه بیام که هیلویس در اونجا هست. اسم یه خانم دیگه هست. در قسمت پایین گلوسری آورده. advantage که noun هست یعنی مزیت و a positive thing هست، یک چیز مثبته و اپوزیتش هم disadvantage هست. جمعشون هم advantages and disadvantages هست. pro و con هم استفاده میتونید بکنید برای advantage و disadvantage. Suburbs noun هست an area where people live outside the center of the city که خارج از مرکز شهر جایی که شما زندگی میکنید، اونجا میشه suburbs. و trust believe that somebody is good, honest, etc. اعتماد کردن هست که اعتقاد داشته باشید یک کسی خوب هست یا صادق و غیره. Suspicious adjective هست feeling that somebody has done something wrong. وقتی که احساس بکنید کسی کار بدی انجام داده یا اشتباهی انجام داده، شما مشکوک میشید. So you get suspicious. میریم قسمت بعد، پاسخ به سوالات. Number 1. Why wasn't Vivian sure about accepting Hartley's offer? چرا ویوین مطمئن نبود از پذیرش پیشنهاد هارتلی، یعنی قبول نمی کرد؟ Because she doesn't think she would enjoy living in the suburbs. به خاطر اینکه اون فکر میکنه که زندگی در حومه شهر براش لذت بخش نخواهد بود. Number 2. How did Hartley try to persuade her? هارتلی چطور تلاش کرد که اون رو مجبور به انجام اون کار بکنه؟ Persuade یعنی وادار کردن. Force to do something. چطور این کار رو کرد؟ چطور تلاش کرد که persuadeش بکنه؟ He told her she could come to the city whenever she wants. اون بهش گفت که اون میتونست به شهر بیاد هر وقت که دلش میخواست، هر وقت که میخواست. Number 3. Where did Hartley and Vivian first meet? اولین بار اونها
کجا همدیگر رو ملاقات کردن؟ They first met at the Montgomerys. اونها اول همدیگر رو در مونتگومری ملاقات کردن. مونتگومریز یک مکانی هست، اسم یک مکان هست. Number 4. What did Hartley think was the reason why Vivian didn't say yes to his offer? هارتلی فکر میکرد که دلیل پاسخ مثبت ندادن ویوین به پیشنهادش چی بوده؟ He thought that she had someone else. اون فکر میکرد که اون کسی دیگری رو در نظر داشته. Number 5. What do you think Hartley wanted Vivian to do? شما فکر میکنید که هارتلی از ویوین میخواست چه کاری رو انجام بده؟ What do you think? شما فکر میکنید یا چی فکر میکنید؟ Hartley wanted Vivian. You want someone to do something. از کسی میخواید کاری رو انجام بده. و number 6. Who do you think Heloise is? و فکر میکنید که هیلویس کی هست؟ شماره های 5 و 6 پاسخ های آپشنال هست، شما خودتون میتونید بدید. پاسخ های فردی هست، هر کسی میتونه پاسخ خودش رو بده. نظرتون رو بگید که هارتلی از ویوین چه کاری میخواست انجام بده و اینکه هیلویس کی هست. Adverbs of manner. We often use adverbs of manner in writing to show how the characters are feeling, behaving or speaking. adverb گفتیم قید هست. قید چه کاری رو انجام میده؟ قید فعل رو تعریف میکنه، برای کمک به فعل میاد و میگه که اون فعل به چه شکلی انجام شده. مثل he drives slowly، اون به آرومی رانندگی میکنه. he drives fast، اون سریع رانندگی میکنه. adverbs of manner هم همینه، رفتارها رو نشون میده. he spoke quietly، اون به آرومی حرف زد. ما اغلب از adverb manner یا قیدهای حالت در نوشتار استفاده میکنیم تا نشون بدیم که کاراکترها چه احساسی داشتن، چطوری رفتار میکردن و چطور صحبت میکردن. ما این کار رو در نوشتن لازم داریم به خاطر اینکه نشون بدیم شخصیت های داستانی ما چطور این کارها رو انجام دادن. وقتی که میخوایم تبدیلش بکنیم به مکالمه و یا نمایشی باید بتونیم نشون بدیم اینها رو، که نویسنده با ذوقی که داره این کار رو همیشه انجام میده. خب بریم ادامه درس. Part E. Look at the highlighted verbs with a partner. Guess what they mean. که این کار رو هم انجام دادیم. قیدها رو دیدیم در قسمت بالا، اونهایی که هایلایت شده بودن گفتیم که dreamily از dream میاد رویا، dreamily به شکل رویاگونه‌ای هست. slowly از slow میاد به آرامی. completely به شکل کامل. masterfully از master میاد که ارباب بودن هست. masterfully به شکل آمرانه یا با تحکم. calmly به شکل آرام هست، با آرامش و طمأنینه هست. میریم قسمت بعد. Part 2. Pronunciation. Sentence rhythm. ریتم یا آهنگ جمله رو در قسمت pronunciation داریم. 4.9. Listen to the last 5 lines of part 2. What tells the speakers where to pause و B. In what way to say the dialogue. خب به 5 خط آخر پارت 2 گوش بکنید و بگید که چطور میتونیم نشون بدیم کجا باید پاز بکنیم و دایالوگ رو چطور بگیم، مکالمه رو چطور بگیم. خب میدونید که در وقتی که میخوایم پاز بکنیم در گفتگومون مکسی داشته باشیم، همون رو در رایتینگ با علامت‌های کاما نشون میدیم یا ویرگولی که ما در فارسی میگیم نشون میدیم. نقطه بند هم فکر میکنم میگن این رو. In what way to say the dialogue، به چه شکلی باید دیالوگ رو تلفظ بکنیم و بیان بکنیم. Reading aloud, reading stories or poems aloud gives you the opportunity to focus on pronunciation, especially sentence rhythm. خوندن داستان و شعر با صدای بلند به شما این فرصت رو میده که بر روی تلفظ فوکس داشته باشید، خصوصا ریتم جمله. یعنی وقتی که جمله رو، داستانی رو دارید میخونید، سعی کنید اگر فایل صوتیش رو دارید چک بکنید و مثل اون حتما اون نیتیو سپیکر دوباره بیاید اون داستان رو بلند بیان کنید. وقتی که بلند بیان میکنید، آرتیکولیتورهایی که توی صورت شما هستن، در دهان شما هستن، همه به کار گرفته میشن. وقتی که صحبت میکنید حتما دستتون رو از زیر چونه بردارید، سعی کنید که بلند صحبت کنید و بتونید کل پرونانسیشن رو ادا بکنید و ریتم جمله رو هم سعی کنید تقلید کنید. سعی کنید که مقلد خوبی باشید وقتی میخواهید که لهجه رو تمرین بکنید. Part B. Communication Reading Dialogue. Page 104. Practice reading the dialogue with a partner.
این قسمت در کمیونیکیشن همون متنی هست که با هم خوندیم و کار کردیم. صدای نیتیو اسپیکر هم هست، میتونید بهش مراجعه کنید، گوش کنید و از روی اون تقلیدی داشته باشید. و اما قیدهایی که در قسمت کمیونیکیشن در همین مکالمه آورده anxiously هست، slowly هست و seriously, suspiciously, defensively, masterfully, calmly، اینا نشون میده که چطور باید بیان کنید اون متن رو. با حالت اضطراب باید بگید anxiously رو Vivian you didn't answer به این شکل، و slowly به آرامی، seriously به حالت جدی گفتن هست، suspiciously به حالت شک و تردید هست، defensively به حالت تدافعی گفتن. You shouldn't ask that Mr. Hartley به این حالت تدافعی داره. masterfully حالت آمرانه هست. Vivian you must be mine به این شکل، و calmly که به آرامی حرف زدن هست. خب این قسمت رو حتما تمرین کنید، بحث ریدینگ هست، بتونید متن رو خوندنش رو هم داشته باشید. میریم قسمت بعد listening. Part 3 listening. Listen to part 3 of this story. Answer the questions. What did Hartley say about Heloise? What did Vivian promise to do? Who do you think the lady in the white dress is? خب به تصویر هم نگاه بکنید. فایل صوتی 4.10 رو حتما گوش بکنید و بگید که چه اتفاقی میافته. هارتلی در مورد هیلویس چی گفت؟ ویوین چه قولی داد؟ و اینکه فکر میکنید که اون خانمی که لباس سفید داره کی هست؟ 4.11 هم listen to part 4 of the story هست. Who was the lady؟ اون خانم کی بود؟ Who was Vivian؟ Who was Heloise؟ که ویوین کی بود و هیلویس کی بود. ببینید که نقش اینها در داستان چی بود. آیا اون چیزی که شما فکر میکردید بود؟ آیا اون رابطه رمانتیکی که شما فکر میکردید بود یا موضوع اصلا چیز دیگه بود؟ Did the ending surprise you? Why or why not؟ آیا خاتمه داستان شما رو غافلگیر کرد؟ چرا بله و چرا نه؟ اگر غافلگیرتون کرد بگید، اگر نه که بگید که چرا نه، که آیا شما داستان رو شاید قبلا خونده باشید. به فایل صوتی 4.10 حتما گوش کنید. متن فایل صوتی هم در انتهای کتاب هست 4.10 و 4.11. اگر با گوش کردن تونستید حتما پاسخ بدید، اگر نه از متن هم میتونید استفاده بکنید. Number 1. What did Hartley say about Heloise? هارتلی در مورد هیلویس چی گفت؟ Hartley said that Heloise will go. هیلویس میره و اونجا رو ترک خواهد کرد. What did Vivian promise to do? ویوین چه قولی داد که چه کاری انجام بده؟ Vivian said that she will be Hartley's. اون مال هارتلی خواهد شد. و number 3. Who do you think the lady in the white dress is? فکر میکنید که اون خانم لباس سفید کی هست؟ باید خودتون پاسخ بدید. و قسمت بعد از اینکه به فایل صوتی گوش کردید حتما با همین رو انجام میدیم. Number 1. Who was the lady? She was Hartley's wife. اون همسر قانونی هارتلی بوده. Number 2. Who was Vivian? Vivian کی بود؟ Vivian was the Montgomery's cook. Vivian آشپز مونتگومری بود. و who was Heloise? Heloise کی بود؟ Heloise was Hartley's cook. Heloise آشپز هارتلی بوده. و اینکه قسمت بعد رو هم که گفتیم خودتون باید پاسخ بدید که بستگی به خودتون داره، اگر داستان رو میدونستید و یا به تازگی خوندید این رو. میریم قسمت بعد grammar possessive pronouns. possessive pronouns ضمایر ملکی هستند. تفاوتشون با possessive adjectives در این هست که اونها صفتهای ملکی بودن. صفتهای ملکی یا possessive adjectives قبل از اسم قرار می گرفتن و نقش صفتی داشتن، مثل my book. کدوم book؟ which book؟ my book. your book. و possessive pronouns ضمایر ملکی هستن، یعنی میتونن جای my book قرار بگیرن و بگن this is mine, this is yours. این مال منه، این مال شما هست. دیگه اسم باش نداریم. Look at some extracts from the story. یک سری متن‌هایی از داستان گرفته شده. Complete them with my, mine, your or yours. my که میدونید possessive adjective هست و mine possessive pronouns هست. your possessive adjective هست و yours هم که possessive pronouns هست. And number 1. Vivian, you didn't answer my last letter. شما نامه آخر منو پاسخ ندادی.
my last letter نامه من رو. اینجا my میاریم و میگیم که این possessive adjective هست چون باش نامه اومده. کدوم نامه؟ my last letter. I understand all the advantages of your offer. من تمامی مزیت‌های تعارف یا پیشنهاد شما رو درک میکنم. Your offer اینجا هم possessive adjective هست. و Vivienne you must be mine. تو باید مال من بشی. Mine. و my answer is yes. پاسخ من بله هست. I will be yours. مال شما خواهم بود. در قسمت grammar bank قسمت 8C learn more about possessive pronouns and practice them. اونجا کاملا در مورد ضمایر ملکی برای همه سابجکت ها صحبت میکنیم و مطمئن هستم که اونجا کاملا مسلط خواهید شد. 4.13 listen say the sentences with a possessive pronoun. جمله ها رو با یک possessive pronoun بگید. گوش بکنید به فایل صوتی گوش کنید و جمله هایی که میشنوید رو با یک possessive pronoun بیاید بگید. به عنوان مثال وقتی میگه it's my book دیگه my book رو لازم ندارید و میگید که این مال منه. It's mine. به همین سادگی. Using adverbs. استفاده از قیدها. Make adverbs from the following adjectives. از صفتهای زیر باید adverb یا قید بسازید. در لیست میخونیم angry, lazy, quiet, sad, serious, slow. angry عصبانی، lazy تنبل، quiet ساکت، sad ناراحت، serious جدی و slow آرام هست. خب حالا angry در انتهاش اگر ly بیاریم میشه angrily با عصبانیت. گفتیم adverbs of manner هستند. به چه شکلی صحبت کرد؟ angrily. lazy به تنبلی میخوایم بگیم. میگیم lazily. lazily. به چه شکلی می نویسیم؟ yش رو برمیداریم به جاش I میذاریم و ly اضافه میکنیم. ساکت و آروم quietly بی سر و صدا کاری رو انجام دادن. sad میخوایم بگیم با ناراحتی. He spoke sadly با ناراحتی صحبت کرد. seriously به şekل جدی کاری رو انجام دادن. slow و slowly که قیدش هست. 4.14 listen to some lines from stories add an adverb from a after set to show how the person is speaking. خب باید ly بذاریم یا اینکه حالت قیدی رو بیاریم اینجا و بگیم که چطوری اون فرد صحبت کرده. I'm sorry but I don't love you. متاسفم اما عاشق شما نیستم یا خیلی دوستت ندارم. He said. به چه شکلی گفت؟ sadly با ناراحتی گفت. Number 2 give me back all my letters. She said. همه نامه های منو به من برگردون. She said angrily با عصبانیت گفت. I think I have an idea. He said slowly. اون به آرومی گفت فکر میکنم یه ایده به ذهنم رسید. Number 4 don't make a noise. Everyone is asleep. She said quietly. اون به آرامی گفت سر و صدا نکن. همه خوابیدن. Everyone is asleep. یادتون باشه everyone فعل مفرد میگیره. و make a noise. سر و صدا تولید نکن. She said quietly. با آرامی گفت. I don't feel like doing anything. He said lazily. اون با تنبلی گفت حال انجام هیچ کاری رو ندارم. Number 6 this is a very important matter. She said seriously. اون به شکلی جدی گفت یا با جدیت گفت این یک موضوع خیلی مهم هست. خب قیدها رو هم دیدین که چطور استفاده میشه. بریم قسمت C. In pairs write a short scene about Hartley's wife and Heloise when she is telling the cook to leave. Include at least 2 adverbs of manner after said. خب داستان رو که خوندیم و گوش کردیم به متن و متوجه شدیم که هیلویس کی هست که آشپز هارتلی بوده و اینکه تماما درانک بوده، مست بوده و باید اونجا رو ترک میکرده. حالا باید یک شورت سین، یک صحنه رو بیاید بنویسید در مورد همسر هارتلی و هیلویس بیاید بنویسید و بیاید بگید که وقتی که همسر هارتلی داره به هیلویس میگه که باید اونجا رو ترک کنه چه چیزهایی گفته میشه و حداقل 2 تا قید حالت رو هم بعد از فعل said بیارید. For example, she said angrily to the cook که اون باید بره، با عصبانیت بهش گفت. غیره که این کار رو مطمئنم میدونید از این قیدها استفاده بکنید.
تا قسمت بعد که ریویو 7 و 8 هست شما رو به خدای بزرگ میسپارم. به نام خدا. Unit 7 and 8 Review and Check. مرور درس 7 و 8 رو با بحث گرامر شروع میکنیم. Circle A, B or C. I need some emails. I need to answer some emails. need گفتیم از دست افعالی هستش که بعدش مصدر با تو میاد. I need to answer. I need answer که کاملا اشتباه هست. I need answering هم جراند هست و نمیتونیم بعد از need بیاریم. لازمه که به چند تا ایمیل پاسخ بدم. I need to answer some emails. The situation is difficult to explain. The situation is difficult to explain. بعد از صفت اینجا میتونیم مصدر بیاریم. مصدر با تو که infinitive هست. To explain به معنی توضیح دادن، توصیف کردن هست. وضعیت برای توضیح مشکل هست یا مشکله که این وضعیت رو بشه توضیح داد. Number 3. I don't know what to do. گفتیم بعد از what میتونیم infinitive بیاریم. infinitive هم که مصدر با تو هست. اونهایی که WH هستن. Where to go. What to do. Why to say. Why not to say. نمیدونم چه کاری انجام بدم. I don't know what to do. Number 4. I don't really mind housework. I don't really mind doing housework. این mind از جمله افعالی هست که بعد از اون باید gerund بیاریم. mind, love, like, enjoy و از این قبیل افعال. واقعا برام اهمیتی نداره که کار خونه رو انجام بدم. یعنی ناراحت نمیشم، مشکلی نمیبینم با انجام کار خونه. I don't really mind doing housework. Number 5 is one of the best forms of exercise. یکی از بهترین روش‌های تمرین ورزشی هست. Swimming is one of the best forms of exercise. Swimming هم اینجا gerund هست. ولی دو تا swimming داریم اینجا. Swimming B صحیح هست. اینجا گفتیم swim در انتها به یه حرف با صدا و یه حرف بی صدا ختم میشه. حرف بی صداش باید برای ing گرفتن دابل باشه. پس B صحیح هست. Swimming is one of the best forms of exercise. gerund میاریم در ابتدا فاعل جمله. Number 6. Bring our books tomorrow. A. Do we have to bring our books tomorrow? آیا باید کتابامون رو فردا بیاریم؟ Do we have to bring our books. باید کتابامون رو بیاریم. We have to. ما باید بیاریم. سوالی Do we have to. Have we to که اشتباه هست. Do we must هم که کلن اشتباه هست. 7. It's free. You don't have to pay. رایگانه. You don't have to pay. لازم نیست پولشو بدی. لازم نیست پولی پرداخت کنی. You don't have to. You must not pay یعنی شما نباید پرداخت بکنید. وقتی چیزی رایگانه ما نمیگیم شما نباید پرداخت بکنید. لازم نیست پرداخت بکنید. You haven't to هم نداریم یادتون باشه. کلن You haven't to نداریم. 8. You must your grandmother. You must call your grandmother. بعد از must فعل بیس فرممون میاد. نمیگیم you must to call. بعد از must نمیتونیم to بیاریم. You must calling نداریم. gerund نمیتونیم بیاریم. پس بعد از must فعل بیس فرمش رو میاریم. You must call your grandmother. باید به مادر بزرگت زنگ بزنی. Number 9. You drink so much coffee. You shouldn't drink so much coffee. شما نباید اونقدر قهوه بنوشی. You shouldn't, you should not drink so much coffee. You not should اشتباه هست. You don't should نمیاریم. do رو با should نمیاریم. should رو بخواه مثل افعال to be میتونیم با آوردن not منفی کنیم. You shouldn't drink so much coffee. Number 10. I think you should talk to her about it. I think you should talk. فکر میکنم که بهتره در مورد این موضوع با اون خانم صحبت کنی. You should talk. نمیگیم you should to talk. should نیازی به to نداره. You should talking نداریم. بعد از should ما infinitive مصدر با to و gerund نمیتونیم بیاریم. You should talk. base form رو
از فعل میاریم. You should talk, you should walk, you should drive, you should drink. 11. If she goes, she won't come back. اگر اون بره، اون بر نخواهد گشت. If she goes, she won't come back. چرا goes، چرا went و I will go نمیگیم؟ اگر went رو اینجا بیاریم در ساختار عبارت بعدی ما که جواب شرط ما هست، ما اینجا will not داریم. گفتیم فقط در شکل شرطی نوع اول ما در عبارت دوم و یا اول یکی از این عبارت ها ما will داریم که به شرط اینکه در قسمت اول هم ما حال ساده داشته باشیم. میگیم if she goes، اگر بره، she won't come back. احتماله، غیر حقیقیه. اگر بره اون بر نخواهد گشت. if she went گذشته است. if she will go هم نداریم. چرا؟ چون نمیتونیم در دو طرف شرط دو تا will داشته باشیم. این رو هم به عنوان نکته داشته باشید. will در اینجا و will در اینجا، اینجا هم won't همون will هست، will not هست. نمیتونیم این رو داشته باشیم. 12. If they don't come soon, we won't see them. اگر اونها زود نیان، they don't come soon. ببینید فعل زمان حال ساده. don't come soon. don't اینجا نشون حال ساده هست، منفی شده. اگر اونها زود نیان. we won't see them. اینجا will not هست. پس حال ساده و آینده ساده با will میشه شرطی نوع اول. اگر اونها زود نیان، اونها رو نخواهیم دید. Number 13. Call me if you don't find a taxi. به هم زنگ بزن. Call me if you don't find a taxi. اگر تاکسی گیرت نیامد به هم زنگ بزن. اینجا شرط رو ببینید. Call me if you don't. قسمت شرط رو در قسمت دوم آوردیم. در قسمت های بالا شرط رو اول می آوردیم. وقتی که عبارت شرطی تمام می شد بعدش یک کاما یا ویرگول خودمون رو می ذاشتیم. اینجا جواب رو در اول آوردیم. Call me if you don't get a taxi, if you don't find a taxi. if رو در قسمت دوم آوردیم. ببینید کاما هم دیگه بینشون نداریم چون عبارت شرطی در قسمت دوم اومده. if you want نمیشه به خاطر اینکه با if ما will نمیتونیم بیاریم و didn't هم که اینجا نمیاد چون بحث شرطی نوع اول هست. call me. 14. A. Whose book is that? اون کتاب کیه؟ B. It's mine. اون کتاب کیه؟ It's mine. چرا بقیه جواب ها نه؟ It's my possessive adjective هست. بعد از possessive adjective به خاطر adjective بودنش ما باید اسمی داشته باشیم. We need a noun. For example, it's my book که ما در این گزینه نداریم. mine خودش ضمیر ملکی هست. به تنهایی میتونه جای اسم بیاد. به جای اسم و ضمیر و صفت ملکی بیاد. به راحتی میگیم it's mine. It's mine book اشتباه هست چون ما ضمیر ملکی رو نمیتونیم با اسم با هم بیاریم. mine book, yours book و از این قبیل کلا اشتباه هست. به تنهایی mine جواب جمله رو کامل میکنه. 15. She forgot his birthday, but he didn't forget hers. She forgot his birthday. اون خانم تولد اون آقا رو فراموش کرد. She forgot. گذشته forget هست. His birthday. اینجا his possessive adjective هست. صفت ملکی. تولد اون رو فراموش کرد. But he didn't. اون آقا forget. فراموش نکرد. hers. چرا hers و her و she نه؟ she که کلا نمیتونیم بیاد. she subject هست. اینجا جایی نداره. subject ما اینجا he هست. و he didn't forget her. her what? her چه چیزی؟ possessive adjective باید با یه اسمی بیاد. اگر her birthday یا birthday اینجا وجود داشت جواب A کامل بود، درست بود. اما hers نشون میده تولد اون خانم رو. چون اینجا قبلا birthday رو آورده بودیم. خب گرامر تمام میشه. میریم سراغ vocabulary. circle the right verb. فعل صحیح رو دورش رو خط بکشید.
Number 1. When did you meet your husband? When did you meet your husband? شوهرت رو کی ملاقات کردی؟ We mean for the first time. منظورمون بار اول هست. کی ملاقات کردی؟ یعنی زمانی که بهش گفتی nice to meet you. بار اول. Number 2. Did you tell Mark about the party? Did you tell Mark about the party? آیا به مارک درباره مهمانی گفتی؟ We tell somebody. We don't say somebody. Okay? Say somebody نداریم. Say Mark نداریم. اما tell somebody یعنی بعدش اسم بیاریم داریم. Did you tell Mark? آیا به مارک گفتی در مورد مهمانی؟ Number 3. If we don't run, we'll miss the train. اگر ندویم we'll miss the train. قطار رو از دست میدیم. دو تا نکته. یکی این که پاسخش چرا miss هست و lose نیست. miss یعنی از دست دادن. lose یعنی باختن یا گم کردن. و نکته بعدی این که شرطی هم هست. If we don't run شرطی نوع اول حال ساده simple یا present simple اینجا هست. و این طرف هم ما will داریم به علاوه فعل. We will miss the train. قطار رو از دست خواهیم داد. Number 4. I really hope she has passed the exam. واقعا امیدوارم که اون امتحان رو پاس کرده باشه. I really hope. hope یعنی امیدوار بودن. امیدوارم. wait یعنی منتظرم. پاسخ صحیح ما hope هست. Complete with a verb from the list. در قسمت پایین در لیستی که اینجا اومده افعال enjoy, finish, forget, hate, learn, mind, promise و try رو داریم و باید 8 جمله زیر رو با این افعال پر بکنیم. Number 1. Don't forget to turn off the light before you go. قبل از اینکه بری بیرون فراموش نکن که لامپ رو خاموش کنی. Don't forget. بعد از forget گفتیم که infinitive داریم. Don't forget to turn off. Don't forget to turn on. Number 2. I want to learn to speak Chinese. To learn to speak. بعد از want to و بعدش فعل learn رو داریم. I want to learn to speak Chinese. یاد بگیرم که چینی صحبت بکنم. Number 3. Can you try to make less noise please? میتونی سعی کنی که صدای کمتری تولید بکنی؟ سر و صدای کمتری تولید بکنی لطفاً. Can you try to make infinitive. Number 4. I promise to pay you back next week. Promise to pay. بعد از promise infinitive. قول میدم که هفته بعد پولو به شما برگردونم. Number 5. I really enjoy making cakes. واقعا از کیک درست کردن لذت میبرم. I really enjoy. بعد از enjoy gerund داریم. making اسم مصدر. 6. Do you mind waiting here until I'm ready? Do you mind waiting here until I'm ready? مشکلی نیست براتون صبر کنید اینجا تا زمانی که من آماده بشم. Until تا زمانی. Until I'm ready تا زمانی که من آماده بشم. Do you mind waiting? بعد از mind هم gerund داریم. اسم مصدر. Number 7. My parents are very punctual. They hate being late. پدر و مادر من خیلی وقت شناس هستن. Punctual, on time هست کارشون. They hate being late. اونها از تأخیر متنفرن. از دیر کردن متنفرن. بعد از hate هم ما gerund داریم. They hate, they love, they like. اینا افعالی هستن که بعدشون gerund میاد. اسم مصدر. Number 8. When are you going to finish using the computer? I need it. کی میخوای استفاده کردن یا کار با این کامپیوتر رو تمام کنی؟ من لازمش دارم. When are you going to finish using. بعد از finish gerund آوردیم و گفتیم که استفاده کردن این کامپیوتر رو تمام بکنی.
Are you going to هم که مشخص قصد رو داره نشون میده. کی قصد داری؟ قبلا کار کردیم، این ساختار رو باش آشنا هستید. I need it لازمش دارم. میریم قسمت C complete the modifiers. modifier ها رو بیایم کامل بکنیم. How are you? A میگه چطوری؟ و B میگه very well thanks and you؟ خیلی خوب. very well متشکرم. و شما؟ 2 I was extremely lucky. I won $100. extremely بی نهایت، خیلی زیاد، خیلی خوش شانس بودم. من $100 برنده شدم. I won. won. Number 3 She's a little tired. She's a little tired. She needs to rest. اون کمی خسته است. احتیاج داره که استراحت کنه. A little فاصله بین A و little رو حتما داشته باشید و she's a little tired کمی خسته است. She needs to rest بعد از need هم که گفتیم infinitive. She needs to rest. She needs to eat. Number 4 You're driving really fast. شما واقعا داری تند رانندگی میکنید. You are your contraction. Driving really یه modifier هست. واقعا دارید fast رانندگی میکنید. اینجا fast adverb هست، قید هست. Slow down سرعت تو کم کن. آرومتر برو. Slow down. 5 It's fairly cold outside. بیرون نسبتاً سرده. It's fairly cold. You should wear a jacket. بهتره که یک کت بپوشی یا کاپشن بپوشی. You should wear. should بعدش هم بیس فرم فعل رو داریم. You should wear a jacket. fairly نسبتاً. میریم قسمت بعد. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. Part D complete the get phrases. با get آشنا شدیم در بخش vocab و گفتیم که get فعل‌های عبارتی زیادی رو میسازه. در این قسمت 7 تمرین هست که باش کار میکنیم. ببینیم که چقدر با get آشنا شدیم. Number 1 We didn't have a GPS in the car and we got lost on the way home from Boston. ما داخل ماشین GPS نداشتیم. We didn't have a GPS and we got lost. Get lost یعنی گم شدن. Got lost on the way تو مسیرمون. On the way home. On the way home یعنی به مسیر برگشت به خونه. From Boston از بوستون داشتیم برمیگشتیم. We got lost گم شدیم. 2 I'm always really hungry when I get home or when I get back from school. I'm always really hungry. واقعا گرسنم. این هم از modifier ها هست. Really همیشه گرسنم. When I get back from school وقتی از مدرسه برمیگردم و یا when I get home وقتی که میام خونه از مدرسه. Number 3 She was very sick but luckily she's getting better. اون خیلی مریض بود اما خوشبختانه داره بهتر میشه. To get better یعنی بهتر شدن. Number 4 We got 2 tickets for the theater to see a show. ما 2 تا بلیط داریم برای تئاتر برای دیدن شو یا نمایش. Got 2 tickets 2 تا بلیط داریم یا 2 تا بلیط تهیه کردیم. Number 5 I get along very well with my brothers and sisters. من با برادر و خواهرام رابطه خیلی خوبی دارم. Get along with someone یعنی ارتباط داشتن، رابطه داشتن. وقتی که رابطتون خیلی خوب باشه get along very well or get along well with somebody یعنی ارتباط خوب یا خیلی خوبی داشتن. Number 6 They were married for 10 years but 6 months ago they got divorced. اونها به مدت 10 سال زن و شوهر بودن اما 6 ماه پیش اونها طلاق گرفتن. They got divorced. To get divorced. ایدی داره در انتها. Divorced. To get divorced. Number 7 I got a text message from Carol. She says she's going to be late. A text message یک پیام متنی. Text یعنی متن. Message پیام.
To get a text message یعنی دریافت کردن یک پیام متنی مثل SMS. From Carol که از کارول هست. She says she's going to be late. اون میگه که دیر میرسه یا دیر میاد. Pronunciation. A. Circle the word with a different sound. خب کلمه‌ای که با صدای متفاوت هست رو باید دورش رو خط بکشیم. The first one is I, mine, find, write, give. So we circle give. Number 2, E. Win, fit, thin, child. Number 3, O. Could, would, look, choose. We circle choose. Number 4, should, impression, dictionary, sandwich. We circle sandwich. Number 5, earn, learn, heard, wear. ستای earn, learn و heard صدای air دارن و صدای کلمه wear صدای air پشت هم. دو تا صدا دیفتانگ air. Part B. Underline the stressed syllable. syllable که استرس داره رو underline بکنید. Pretend وانمود کردن قسمت tend. Second syllable. 2. Important قسمت pour. Important. 3. Remember به خاطر آوردن قسمت mem. Second syllable. 4. Salary قسمت اول. 5. Quietly قسمت اول. First syllable. خب قسمت grammar, vocab, pronunciation رو با هم انجام دادیم. میریم قسمت Can you understand this text? Page 67. Read the article once. What does Michael think is the main reason Americans aren't good at speaking languages? مایکل فکر میکنه که دلیل اصلی این که آمریکایی‌ها در فراگیری زبان خوب نیستن یا صحبت کردن زبانهای دیگه خوب نیستن چی هست؟ این متن رو باید بخونیم در قسمت پایین. Read the article again and check the reasons why, according to the writer, some Americans are bad at languages. مقاله رو دوباره بخونیم و بعد بیایم بگیم که چرا بنا به گفته نویسنده بعضی از آمریکایی‌ها خوب زبان رو یاد نمیگیرن یا استعداد در فراگیری زبان ندارن. میریم متن رو میخونیم، به سوالهای قسمت A و B پاسخ خواهیم داد. Why are some Americans so bad at learning languages? چرا بعضی از آمریکایی‌ها در فراگیری زبان اینقدر ضعیف هستن یا بد هستن؟ Michael Reese has lived and worked in France for 15 years. مایکل ریس به مدت 15 سال در فرانسه زندگی کرده و کار کرده. Has lived present perfect هست یعنی که الان هم اونجاست. Some Americans are bad at speaking foreign languages. بعضی از آمریکایی‌ها در صحبت کردن زبان‌های خارجی خیلی ضعیف هستند، خیلی خوب نیستن. It's a fact. این یک حقیقته. In any city around the world, you can find American tourists asking for the restaurant menu in English. در هر شهری در سراسر دنیا یا سراسر جهان میتونید توریست‌های آمریکایی رو پیدا بکنید که به دنبال منوی انگلیسی در رستوران ها هستند. At best, they will try to say a couple of phrases they have learned from a phrase book, but they will stop making an effort the moment they discover the waiter knows a little English. در بهترین حالت این هست که اونها سعی میکنن چند کلمه یا چند عبارتی رو که از کتاب‌های فریز بوک یا همون کتاب‌های سفر هست، حالا به اون زبان، به عنوان مثال کتاب اسپانیایی در سفر، ایتالیایی در سفر. But they will stop making an effort. Making an effort یعنی تلاش کردن هست. Effort. خود effort به عنوان noun هست و make an effort verb هست. به محض اینکه متوجه میشن که پیش خدمت کمی انگلیسی میدونه they will stop making an effort. دست از تلاش برمیدارن.
I read a survey once that found that only 20% of Americans could speak a language other than English in their own homes. یک بار تحقیقی رو خوندم که مشخص کرد که فقط 20% آمریکایی ها میتونستن یک زبان دیگه رو به جز انگلیسی در خونه هاشون صحبت بکنن. So why is this? دلیل این چیه؟ I think laziness is possibly the key factor. The key factor یعنی عامل اصلی. key به معنای مهم، اصلی. factor هم که عاملش هست. فکر میکنم که تنبلی احتمالاً عامل اصلیش هست. There is a general feeling among Americans that everyone speaks English nowadays, so it's not worth learning other languages. یک احساس کلی بین آمریکایی ها وجود داره که میگه امروزه همه به انگلیسی صحبت میکنن. بنابراین ارزشی نداره که بخوایم زبان دیگه رو یاد بگیریم. In multinational companies, English is often the official language of communication with the company. در شرکت‌های چند ملیتی انگلیسی اغلب زبان رسمی ارتباط در شرکت هست. Also, Americans who live abroad can always find other American expatriates to talk to or to watch American TV with, all reasons for never bothering to learn the local language. همچنین آمریکایی هایی که در خارج از کشور زندگی می کنند also Americans who live ضمیر موصولی who که به آمریکایی ها برمیگرده live abroad خارج از کشور can always find میتونن همیشه آمریکایی های مهاجر دیگه ای رو پیدا بکنن expatriate اونایی که مملکت خودشون رو ترک کردن و رفتن جمع هست اینجا to talk to or to watch American TV with که برن باهاشون صحبت بکنن یا تلویزیون یا برنامه‌های آمریکایی رو باهاشون ببینن. All reasons for never bothering to learn the local language. Bothering یعنی تلاش کردن یا زحمت دادن. همه اینها دلایلی است که برای اینکه هرگز به خودشون زحمت ندن یا اون تلاش رو نکنن که زبان محلی رو برن یاد بگیرن. Never bothering هرگز به خودشون زحمت ندادن. The situation in American schools doesn't help. وضعیت در مدارس آمریکایی هم کمک نمیکنه. In 1997, about 75% of American public middle schools offered foreign languages. در سال 1997 تقریباً 75% مدارس راهنمایی ملی آمریکا offered foreign languages. زبانهای خارجی رو ارائه دادن. Today, that number has gone down to 58%. امروز این رقم به 58% کاهش پیدا کرده. Has gone down. And even the few students who study foreign languages at school don't have as many hours of classes as students in other countries. و حتی اون تعداد اندک دانش آموزانی که زبانهای خارجی رو در مدرسه یاد میگیرن به اندازه دانش آموزان کشورهای دیگر ساعت آموزشی ندارن. They don't have as many hours of classes as students in other countries. به اون اندازه ساعت درسی ندارن که بچه‌های کشورهای دیگه دارن. I think it is also a problem that American children don't study English grammar anymore, which makes it more difficult for them to learn the grammar of another language. من فکر میکنم مشکل دیگه بچه های آمریکایی این هست که اونها دیگه گرامر زبان انگلیسی رو نمیخونن یا مطالعه نمیکنن که این موضوع باعث میشه که یادگیری زبانهای دیگه یا فراگیری گرامر زبانهای دیگه براشون سخت بشه. خب متن رو با هم خوندیم. برمیگردیم قسمت بالا Part A. What does Michael think is the main reason Americans aren't good at speaking languages? We can say because they are lazy. Part B, read the article again and check the reasons why according to the writer some Americans are bad at languages. حالا ببینیم که طبق گفته نویسنده دلایل اصلی اینکه آمریکایی ها زبان رو خوب یاد نمیگیرن چی هست. پاسخها 2. English is an international language.
Americans say English is an international language and it is not worth learning other language. زبان انگلیسی یک زبان بین‌المللی هست و ارزشی نداره که بخوایم زبان دیگه رو یاد بگیریم. 4. Americans who live abroad often don't socialize with the local people. آمریکایی هایی که در خارج از کشور زندگی میکنن اغلب با افراد محلی socialize نمی کنن، یعنی ارتباط اجتماعی نمیگیرن، ارتباطی ندارن، معاشرت ندارن. Number 6. Many American middle schools don't have foreign language teachers. بسیاری از مدارس راهنمایی آمریکایی دیگه معلم زبان خارجی ندارن. Number 7. American children don't know enough about their own grammar. بچه‌های آمریکایی به اندازه کافی در مورد گرامر زبان خودشون نمیدونن. و قسمت C هم که مثل همیشه look at the highlighted words or phrases in the text, guess their meaning from the context, check with your teacher or with a dictionary. باید کار رو قبل از اینکه به این فایل صوتی گوش کنید حدس میزدید که قسمت هایی که هایلایت شده معناشون چی هست. میریم قسمت بعد can you understand these people. 4.15 On the street, watch or listen to 5 people and answer the questions. در این قسمت ویدیویی رو با هم میبینیم که در خیابون هست on the street و ببینیم که این 5 نفر سوالاتی که ازشون پرسیده میشه چطور پاسخ میدن. استیسی، هبا و روف، بن و جیمز هستن. بریم با هم فایل ویدیویی رو ببینیم. What's your idea of happiness? Happiness is having just enough money to live by and have enough, and having people that love you, having a family. What foreign languages do you speak? I speak Arabic and French, a little bit of French. How well do you speak them? I'm very fluent in Arabic and not as fluent in French. If you have a problem, who do you ask for advice? Friends or family? It depends what sort of problem it is. Quite often I would ask my mum for advice. But if it's a problem about maybe relationships or something, I'd probably ask my friends. What advice would you give someone who can't sleep at night? I would say that they should probably cut down on caffeine, or perhaps they are suffering from stress at work, so they should try and reduce their stress. Do you think Americans are bad at language learning? Americans, I think they're not as good at learning languages as people in Europe. Why? Sometimes I think Americans aren't as interested in learning other languages as foreigners are. Number 1. Stacy thinks that happiness is having. Stacy فکر میکنه که خوشبختی داشتن a reasonable amount of money and friends and family هست. مقدار پول مناسب و دوستان و خانواده هست. داشتن دوستان و خانواده هست. Number 2. Heba speaks Arabic well and a little French. هبا عربی رو خوب صحبت میکنه و کمی هم فرانسوی صحبت میکنه. Number 3. If Ruth has relationship problems, she talks to her friend. اگر روث مشکلات ارتباطی داشته باشه، یعنی در ارتباطاتش مشکلی داشته باشه، اون با دوستانش صحبت میکنه. Number 4. Ben thinks people who have problems speaking should. Ben فکر میکنه که اونایی که مشکلات خواب دارن، یعنی با خوابیدن مشکل دارن، بهتره که drink less coffee and try to relax more. کمتر they should drink less coffee and try to relax more. بهتره که کمتر قهوه بنوشن و سعی کنن که بیشتر استراحت کنن. 5. James thinks that Americans are bad at learning languages because James فکر میکنه که آمریکایی ها در فراگیری زبانهای خارجی خوب نیستند because they don't want to learn languages. به خاطر اینکه اونها نمیخوان زبان یاد بگیرن. خب
میریم قسمت بعد. Can you say this in English؟ خب در این قسمت جمع‌بندی Unit 7 و 8 هست. اگر بتونید این کار رو انجام بدید can you اینجا چک میذارید و اگر نمیتونید برگردید به این قسمت هایی که مربوط میشه و حتما اون قسمت ها رو جبران بکنید، چون نتیجه آنچه که در درس 7 و 8 فرا گرفتید اینجا مشخص خواهد شد. اینجا باید بتونید پاسخ بدید do the task with a partner, check the box if you can do them. Can you? Number 1. Can you talk about something you would like to learn to do and someone you think would be interesting to meet? میتونید در مورد چیزی که دوست دارید یاد بگیرید صحبت کنید و یا اینکه کسی که فکر میکنید میخواید ملاقاتش بکنید آدم جالبی هست، میتونید در مورد اون نفر هم صحبت بکنید. For example, I want to learn to speak in Chinese or I want to learn to speak Arabic or Spanish به این شکل و یا I want to meet someone special, I want to meet a celebrity به این شکل. Number 2, to talk about 3 things you like, love and hate doing. در مورد 3 چیزی که دوست داری، عاشقش هستی و یا متنفری از انجامش. اینجا یعنی که ما باید بتونیم از gerund استفاده کنیم و بگیم for example I like cycling، دوست دارم دوچرخه سواری رو. I love for example cooking، عاشق آشپزیم. or I hate waking up early in the morning به این شکل. Number 3, talk about the rules in your school or language school using must and have to. میتونید در مورد قوانینی که در مدرسه شما، حالا مدرسه زبان شما هست، صحبت بکنید و این کار رو با استفاده از must و have to انجام بدید. بگید we must for example attend our language school and early in the morning و یا we have to wear a uniform or we don't have to for example have special gadgets یا به این شکل. Number 4, give someone advice about learning English using should and shouldn't. میتونید به انگلیسی به کسی توصیه کنید که چه کاری رو انجام بده یا انجام نده، چه چیزی خوبه براش، چه چیزی خوب نیست براش. از ساختار should و shouldn't استفاده کنید. For example, you shouldn't smoke, you should exercise به این شکل. Number 5, remember 3 of Murphy's laws in English. میتونید 3 تا از قوانین مورفی رو بیاید به زبان انگلیسی بگین. حتما میتونید قوانین مورفی رو بیان بکنید. شرطی نوع اول هست. Number 6, say 2 true sentences using mine and yours. بیایید 2 تا جمله واقعی رو در مورد خودتون حالا یا دوستتون بیایید بگید و این کار رو با استفاده از ضمیر ملکی انجام بدید. Possessive pronoun. For example, this is mine and that is yours. و حالا میتونید اسمای مختلفی رو بیایید بگید. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید short movies, learning a language هست, watch and enjoy the movie در مورد زبان هست، فراگیری زبان در کشور مختلف. ویدیو خیلی خوبی است، پیشنهاد میکنم که حتما ملاحظه بفرمایید. خسته نباشید تا یونیت 9 که درس بعدی هست. موفق و مؤید باشید. به نام خدا، با عرض سلام خدمت همه شما عزیزان و علاقه‌مندان زبان انگلیسی. یونیت 8 گرامر بانک از امریکن انگلیش فایل سطح 2 رو با هم کار میکنیم. در این درس should و shouldn't رو باش آشنا میشیم. شرطی نوع اول و possessive pronouns که ضمایر ملکی هستند. قسمت A should و shouldn't هست. You should wear a suit to the interview. You should wear a suit to the interview. برای مصاحبه بهتره که کت و شلوار بپوشی. You should wear. بهتره که بپوشی. و برای رفتن به جای to the interview, to the wedding و to the party به این شکل میگیم در انگلیسی. I think you should change your job. فکر میکنم بهتره که شغلتو عوض کنی یا بایستی شغلتو عوض کنی. I don't think you should speak to her. فکر میکنم که بهتره باهاش صحبت نکنی. He's very stressed. اون خیلی استرس داره. He shouldn't work so hard. اون بهتره که اونقدر سخت کار نکنه. He shouldn't. بهتره که انجام نده کاری رو. He shouldn't work so hard. hard هم اینجا adverb هست، قید هست. You shouldn't drink coffee in the evening. بهتره که موقع عصر یا هنگام عصر قهوه ننوشی، نخوری. It'll keep you awake. اون شما رو بیدار نگه میداره. بریم رولزشو بخونیم. Use should
or shouldn't plus verb, base form, to give somebody advice or say what you think is the right thing to do. برای اینکه به کسی نصیحتی بکنی، پند و اندرزی بدی یا توصیه بکنی، از ساختار should و shouldn't استفاده میکنی که بگی که چه چیزی براش خوبه یا شما فکر میکنی چه چیزی براش بهتره یا بهتر نیست. مثال you should wear، فکر میکنم بهتر باشه که این کارو بکنی. داری میگی بهتره یا بایستی این کارو بکنی بهتره. و should or shouldn't is the same for all persons. should و shouldn't برای همه به یه شکل هست. دیگه سوم شخص و غیره نداریم. I should, you should, she should به این شکل. We often use I think you should or I don't think you should. ما اغلب این ساختار استفاده میکنیم. من فکر میکنم بهتره شما I think you should و یا فکر میکنم که بهتره این کارو نکنی یا غیره. ما با ساختار I don't think میگیم. I don't think you should. نمیگیم I think you shouldn't. وقتی که داریم think رو میگیم، نظرمون رو داریم میگیم. و ought to. ought to you can also use ought to instead of should. For example, you ought to wear a suit. ought to رو هم میتونیم به جای should استفاده بکنیم. مثل you ought to wear a suit. بهتره که یا بایستی لباس رسمی بپوشی، کت و شلوار بپوشی. We don't usually use ought to in the negative form. معمولا ought to رو هم به شکل منفی نمیاریم اما shouldn't رو زیاد میاریم. ought to بیشتر در مکالمات کاربرد داره، یعنی در محاوره بیشتر کاربرد داره. در حالت رسمی بیشتر از should استفاده میکنیم و ought to رو بیشتر برای بیان اجبار استفاده میکنیم تا احتمال، چون در should میگیم بهتره اما ought to بیشتر داره اجبار رو نشون میده. خب پس should رو گفتیم که برای بیان تذکر، اجبار، توصیه و یا احتمال هست و اینکه وقتی میگیم I should go یعنی بهتره که برم، بهتره که برم، خوبه که برم. You should do it یعنی بهتره که شما این رو انجام بدید. میریم قسمت بعد. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. 8b First conditional if plus present will or won't. شرطی نوع اول. 4 نوع شرطی داریم در زبان انگلیسی در گرامر. یک نوع شرطی زیرو بهش میگیم، نوع صفر هست، زیرو کندیشنال هست که حقیقی به صورت کلی، علمی، حقیقت و یا چیزهای طبیعی هست. مثل زمانی که میگیم اگر یخ رو حرارت بدی بهش آب میشه یا اگر در آفتاب بشینی میسوزی. اینها چیزهای حقیقی هست. اما 3 حالت دیگه داریم، حالت اول، دوم و سوم که حالت اولش رو توی این درس میخونیم. اینها غیر حقیقی هستن. برای صحبت در مورد چیزهایی که در آینده ممکن اتفاق بیفته این رو استفاده میکنیم. 2 قسمت هم داره. قسمت اول شرط هست که با if میاد و قسمت دومش نتیجه یا پیرو شرط هست. احتمال رو در آینده میگیم نشون میده. اگر کاری اتفاق بیفته احتمال به وجود آمدن این موضوع هست. مثل قانون مورفی که در درس خوندیم. مثال ها رو بخونیم. If I miss the last bus, I will take a taxi. اگر آخرین اتوبوس از دست بدم یه تاکسی میگیرم یا خواهم گرفت. If you tell her the truth, she won't believe you. اگر حقیقت رو به اون خانم بگی باورت نمیکنه یا حرفت رو باور نخواهد کرد. She won't, she will not هست. و یا what will you do if he doesn't call you. اگر اون بهت زنگ نزنه چه کار خواهی کرد؟ چه کاری میکنی؟ اینجا شرط رو در قسمت دوم آورده و ما دیگه کاما نداریم. اگر شرط در قسمت اول باشه یعنی if you tell her the truth بعدش یه کاما میذاریم و بعد عبارت بعدی رو میذاریم. Number 2, if you don't go, she won't be very happy. If you don't go, she won't be very happy. اگه شما نری اون خیلی خوشحال نخواهد شد. She won't be very happy if you don't go. اون خوشحال نخواهد شد اگر شما نری. همون جمله هست، همون موضوع هست اما فقط جای قسمت شرط و جواب رو عوض کرده.
و کاما رو هم برداشته. Number 3. If you missed the last bus, take a taxi. اگر اتوبوس آخر رو از دست دادی، یه تاکسی بگیر. به این شکل هم داریم. اگر از دست دادی، take a taxi. If you missed the last bus, you can take a taxi. اگر اتوبوس آخر رو از دست بدی، میتونی یه تاکسی بگیری. به این شکل با can هم میتونیم بگیم. پس شرطیه نوع اول در قسمت اولش حال ساده هست با if و در قسمت دوم معمولاً با will و یا به این شکل هم میاد در قسمت 3. توضیح هم میدیم قانونش رو. Use if plus present to talk about a possible situation and will or won't plus base form to talk about the consequence. از این ساختار شرطی نوع اول به این شکل استفاده میکنیم. if رو به علاوه زمان حال میاریم. if I miss به عنوان مثال. if I miss to talk about a possible situation. توی یه وضعیتی که احتمالاً به وجود میاد. احتمالیه دیگه. if I miss the last bus. داری میری از خونه بیرون میگی اگر اتوبوس آخر رو از دست بدم. یه possible situation. احتمالش وجود داره. و در قسمت دوم میای will و یا won't رو میاری مثل مثال بعدیش. برای صحبت در مورد نتیجه consequence یعنی آنچه که در به دنبال میاد پیروش به وجود میاد. If I miss the last bus I will take a taxi. I will به علاوه فعل که شکل بیس فرمشو داره شکل اصلیش رو داره. I will take. She won't believe. پس قسمت اول احتمالاً گفتیم اگر شرایطی به وجود بیاد اینم نتیجهش خواهد شد. Rule number 2. The if clause can come first or second. If the if clause comes first, we usually put a comma before the next clause. خب همطور که ملاحظه کردید در مثال دوم دیدیم که عبارت if در قسمت اول جملمون اومد و بعد از اینکه این عبارت تموم شد یعنی if you don't go بعدش یه کاما داشتیم و بعد عبارت بعدی. بعضی وقتا هم میتونیم عبارت if رو در قسمت دوم بیاریم یعنی جواب رو اول بیاریم و یا نتیجه رو اول بیاریم و بعد if رو بیاریم. اگر جواب رو یا نتیجه رو اول آوردیم دیگه کاما نیاز نداریم یعنی قبل از if ما کاما لازم نداریم. میتونید اینجوری کدگذاری کنید قبل از if ما کاما نمیذاریم. Number 3. You can also use the imperative or can plus base form instead of will plus base form in the other clause. در قسمت اول که گفتیم شرط رو داریم if you miss the last bus. در قسمت دوم گفتیم در شرطی نوع اول میتونیم will و یا won't رو بیاریم اگر مثبت یا منفی باشه به علاوه بیس فرم فعل. میتونیم همچنین بیایم imperative بیاریم. imperative یعنی فعل امر. اگر اتوبوس آخر رو از دست دادی یه تاکسی بگیر. take a taxi. داریم امر میکنیم وقتی میگیم take a taxi یعنی you take a taxi. اینجا you مشخص نیست. take a taxi یه تاکسی بگیر. و یا اینکه با can بگیم میتونی این کار رو بکنی. you can take a taxi. اگر اتوبوس از دست دادی میتونی یه تاکسی بگیری. پس میتونیم will, won't و یا بیاریم حالتهای دیگه imperative و یا اینکه با can هم بگیم. البته اشکال دیگه هم وجود داره که بعداً بیشتر باشون آشنا میشیم. خب شرطی نوع اول رو هم با هم کار کردیم. بریم قسمت بعد. 8C possessive pronouns. possessive گفتیم مالکیت رو نشون میده. pronouns یعنی ضمایر. ضمایر ملکی. ما با possessive adjectives یا صفت‌های ملکی آشنا شدیم. اینجا هم مرورشون میکنیم و possessive pronouns یا ضمایر ملکی رو هم باشون آشنا میشیم. مثال ها رو میخونیم. Whose coat is it? این کت کیه؟ Whose coat is it? این کت مال کیه؟ Whose از WH های هست که مالکیت رو میپرسه. وقتی میگیم whose coat is it or is this داریم نشون میدیم میگیم این کت مال کیه. در پاسخ ممکنه دو حالت داشته باشیم. بگیم it's my coat اگر بخوایم صفتش رو بگیم صفت ملکی it's my coat این کت منه و یا it's mine دیگه به کت اشاره نکنیم اسم کت رو نیاریم چون در سوال اومده و ما هم میدونیم داریم در مورد چی پاسخ میدیم و میگیم it's mine یعنی این مال منه.
نمیتونیم به تنهایی بگیم it's my، چون my یه جور صفته. صفت هم گفتیم با اسم میاد. It's my coat. It's mine یعنی it's my coat. ساده ترش میکنه. ضمیر ملکی میشه possessive pronoun. مثال بعد whose jacket is it؟ It's your jacket. It's yours. این ژاکت کیه یا کت کیه؟ این مال شماست. It's yours. Your jacket. Yours. It is yours. بعد از فعل اومده. It is yours. کوتاهش کرده دیگه. لازم نبوده که جکت رو بیاره. یه ضمیر آورده، ضمیر ملکی و تمام. Whose phone is it؟ این تلفن کیه؟ It's his phone. این تلفن اونه. اون آقاست. His phone. صفت ملکیه. His phone. قبل از اسم اومده. صفت قبل از اسم. و یا it's his. صفت ملکی با ضمیر ملکی هر دوتاشون برای he یکی هست. His phone. It is his. تفاوتشون چیه؟ تفاوتشون در محل قرار گرفتنه. وقتی میگیم it's his phone اینجا صفت ملکی به کار بردیم و وقتی گفتیم it's his یعنی ضمیر ملکی possessive pronoun. Whose bag is it؟ این کیف کیه؟ It's her bag. این کیف اون خانومه. Her bag. به she برمیگرده. اون خانوم. حالا میخوایم ضمیر رو به کار ببریم. میگیم it's hers. It's hers. Her bag. Hers. مال اون خانوم. Whose dog is it؟ این سگ کیه؟ It's our dog. این سگ ما هست. Our dog صفت ملکی. Our قبل از dog اومده. Dog اسم هست. و یا it's ours. این مال ماست. Ours. مال ما هست. ضمیر ملکی. Whose house is it؟ Whose house is it؟ این خونه کیه؟ It's their house. Their مال اوناست. Their house خونه اونها. و it's theirs این مال اوناست. Theirs مال اونهاست به جای their house. بریم قوانینش رو ببینیم. Use possessive pronouns to talk about possession. Is it yours? Yes, it's mine. ضمیر ملکی رو برای صحبت در مورد مالکیت استفاده می کنیم. ضمیر ملکی possessive pronouns. Is it yours؟ مال شماست؟ داره نشون میدیم. Yes, it's mine. بله مال منه. چی هست رو داره نشون میده یا اصلا نیازی نیست ما اسمش رو بگیم چه چیزی. Is it yours؟ مال شماست؟ Yes, it's mine. بله مال منه. Use whose to ask about possession. Whose book is it? Whose is that bag? برای اینکه مالکیت رو بپرسی از whose استفاده میکنیم. whose میتونه به علاوه اسم باشه. Whose book is it؟ این کیف کیه؟ این کتاب کیه؟ و whose is that bag؟ یا اینکه whose پشت سرش verb بیاد. Whose is that bag or whose is this book؟ این کتاب کیه؟ Don't use possessive pronouns with a noun. Possessive pronoun و یا ضمیر ملکی رو با اسم استفاده نمی کنیم. چه چیزی رو با اسم استفاده می کنیم؟ صفت ملکی رو با اسم استفاده می کنیم. Possessive adjective رو با اسم استفاده می کنیم. نمیگیم it's mine book. کاملا اشتباه هست. به جاش باید بگیم it's my book. Don't use the with possessive pronouns. حرف تعریف the رو هم با ضمیر ملکی نمیاریم. For example, is this yours؟ این مال شماست؟ نمیگیم is this the yours. معمولا فارسی زبان ها این اشتباه رو نمی کنن. ممکنه در زبان های مشابه دیگه این اشتباه به وجود بیاد. خب جدولی داریم pronouns and possessive adjectives overview. ضمایر رو داریم. subject pronouns در قسمت اول مرور کامل. ضمایر فاعلی کسی که کار رو انجام میده. I can come من میتونم بیام. You can come he can come she can come it can come we can come و they can come. اینها همه subject هن میدونید. و بعد object pronoun. object pronoun چه بود؟ ضمیر مفعولی بود. object pronouns ضمایر مفعولی.
اون منو دوست داره، میخوایم بگیم اون خانوم منو دوست داره، میگیم she loves me. she loves you، شما رو دوست داره. loves him، loves her، loves it، loves us، loves them. اون آقا رو دوست داره، اون خانوم رو دوست داره، اون حیوان رو دوست داره، ما رو دوست داره و اونها رو دوست داره. اینا ضمایر مفعولی هستن. دوست داشتن روی اینها واقع شده. نمیتونیم بگیم she loves I، میگیم she loves me. خب possessive adjectives، صفتهای ملکی. صفت گفتیم قبل از اسم قرار میگیره. This is my seat. seat یعنی جا، صندلی. Your seat، his seat، her seat، its seat، our seat و their seat. صندلی من، صندلی شما، صندلی اون آقا، اون خانم، صندلی این وسیله یا این حیوان، صندلی ما و صندلی اونها. حالا اگر جمع باشن این صندلی ها چی؟ میگیم these are my seats. اینها صندلی های منند. These are your seats. این صفت ها تغییر نمی کنن. این اسم ممکنه تغییر کنه، فعل هم باید باهاش تغییر کنه، اما صفت به این شکل میمونه. و possessive pronouns، ضمایر ملکی. تا ضمایر ملکی هستن. It's mine، این مال منه. Yours، مال شماست. It's his، مال اون آقاست. It's hers، مال اون خانومه. It's پشت هم دیگه ببینید it's این مال اون دستگاه یا اون حیوان هست. it's اول آپوستروفی داره یعنی it is و it's دوم که ضمیر ملکی هست آپوستروفی نداره. It's ours، این مال ما هست. Ours، توجه داشته باشین. ours. It's theirs، مال اونهاست. بعد از possessive pronoun یادتون باشه اسم نمیارید، هیچ اسمی. برای تک تک شما عزیزان آرزوی سربلندی و موفقیت روز افزون دارم. به نام خدا. Unit 8 Vocabulary Bank. Get is one of the most common verbs in English. It has several different meanings. For example, arrive, become, and can also be used with many prepositions or adverbs with different meanings. For example, get up, get on with. get یکی از رایج‌ترین افعال در زبان انگلیسیه. حتما با این موضوع آشنایی دارید. چقدر ما از get استفاده میکنیم با معانی مختلف. get چندین معنای متفاوت داره. به عنوان مثال از get میتونید به معنای رسیدن، شدن و غیره استفاده کنید. و حتی میتونه با بسیاری از preposition ها که حرف اضافه هستن یا قیود هم با معانی مختلفی بیاد باشون بیاد استفاده بشه. مثلا get up, get on with. بریم مثال های این درس رو بخونیم. Match the phrases and the pictures. تصاویر رو هم میتونین حالا با این عبارت ها مچ بکنیم. Get به معنای become plus adjective or past participle. Get رو اگر با adjective داشته باشیم یا با past participle به معنای become میتونه باشه. مثل get angry که تصویر شماره 5 هست. Get angry means become angry. عصبانی شدن. Get divorced picture 3. طلاق گرفتن. Get in shape تناسب اندام پیدا کردن 6. تصویر شماره 6 هست. Get lost گم شدن number 4. Get married ازدواج کردن number 2 هست. Get nervous عصبی شدن هست number 1. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. و get دوباره به معنای become که به علاوه comparative هست. یعنی بیایم با comparative adjective اون رو بیاریم. مثل better, get better بهتر شدن picture 7. Get colder سردتر شدن picture 9. و یا get worse بدتر شدن. میدونید که worse comparative bad هست، بدتر شدن. Get به معنای buy or obtain خریدن یا به دست آوردن. Get a job شغلی به دست آوردن هست picture 11. Get a newspaper روزنامه‌ای خریدن. Get a newspaper یعنی روزنامه‌ای بری بخری. Get a ticket بلیتی تهیه کردن یا خریدن که newspaper تصویر 12 هست و ticket تصویر 10 هست. Get plus preposition phrasal verbs. فعلای عبارتی
get به علاوه حرف اضافه get along with و یا get along well with یعنی ارتباط داشتن یا ارتباط خوبی داشتن. I get along well with my father. ارتباطم با پدرم خوبه. 13. Get on or off a bus. Get on a bus یعنی سوار شدن به اتوبوس. Get off a bus یعنی پیاده شدن از اتوبوس که تصویر 15 هست. Get up بلند شدن. 14. Get و یا get to به معنای arrive رسیدن. Get home 16 هست. رسیدن به خونه. I get home. Get home به معنای رسیدن به خونه. Arrive home تصویر 16 هست. Get to school تصویر 18 به مدرسه رسیدن. Get to work به سر کار رسیدن. 17. Get به معنای receive یعنی دریافت کردن. Get an email ایمیل رو دریافت کردن. 19 هست. Get a present هدیه‌ای گرفتن، هدیه‌ای دریافت کردن. 21. Get a message و یا text message پیامی و یا پیام متنی رو دریافت کردن که تصویر 20 هست. Listen and check هم داشته باشید حتما و بعد cover the phrases and look at the pictures, test yourself or a partner. حتما به تصاویر نگاه بکنید بعد از اینکه اینها رو مچ کردید و بگید که چه چیزی دارن دریافت میکنن، چه شکلی دارن میشن، چه چیزی خریدن و به کجا میرسن. از افعال get موفق باشید. به نام خدا. Unit 8 Vocabulary Bank Confusing Verbs. یه سری افعال هستن در انگلیسی که نزدیک به هم هستن، کاربرداشون نزدیک به هم، شکلاشون نزدیک به هم، ممکنه ما رو به اشتباه بندازن. چند تا از این افعال رو اینجا با هم کار میکنیم. Match the verbs and pictures. فعل اول wear هست. تلفظش هم رو گذاشته. wear jewelry و یا wear clothes. پوشیدن لباس هست و یا در فارسی ما میگیم طلا جواهر و یا جواهرات گذاشتن، استفاده کردن، از خودتون آویزون کردن هست. wear jewelry نمیگیم carry jewelry. حمل کردن استفاده نمی کنیم. carry به معنای حمل کردنه. carry a bag, carry a baby. حمل کردن یک کیف، حمل کردن یک بچه. در متن درس هم عرض کردم خدمتون اگر بگیم carry jewelry یا carry clothes یعنی داریم حمل میکنیم، توی کیفی گذاشتیم با خودمون داریم این رو میبریم. پس برای وقتی که جواهرالات رو از خودتون آویزون میکنید یا به خودتون میزنید باید فعل wear رو استفاده کنیم و حالت استمراری هم استفاده میشه. I'm wearing my necklace. گردنبندم رو گذاشتم یعنی الان گردنبند دارم. I'm wearing new clothes. She's wearing a hat. اون یه کلاه رو سرشه. و win و earn. win به معنای برنده شدنه. شما در یک کامپتیشنی شرکت میکنید و یک جایزه‌ای میبرید. اونجا win هست. یا مسابقه رو برنده میشی یا چیزی برنده میشی. win a medal. win a prize. win a game. مدال بردن، جایزه بردن و بازی رو بردن هست. و earn به معنای کسب کردن هست. مثل earn a salary, earn money. حقوقی گرفتن، پولی گرفتن. شما در ازای کاری که میکنید when you work, you earn money. You don't earn a medal. معمولا به این شکل نمیگیم. میگیم I earn a salary, I earn money. و win a medal. فعل know و meet. know به معنای شناختن. Somebody well. Know somebody well. کسی رو خوب شناختن. Know something. چیزی رو شناختن. Meet به معنای ملاقات کردن. معمولاً meet somebody for the first time برای بار اول و یا میگیم meet somebody at 11 o'clock. کسی رو در ساعت 11 دیدن. ملاقات کردن. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. Hope و wait. Hope به معنای امیدوار بودن. Hope that something good will happen. Hope to do something. hope به معنای امیدوار بودنه. امیدوار هستید که چیز خوبی اتفاق بیفته. معمولا همیشه ما امیدوار هستیم چیز خوبی اتفاق بیفته. We hope to do something. امیدواریم که یک کاری رو بتونیم انجام بدیم. و wait به معنای انتظار داشتنه. یعنی کاری نکنید. وایسید و منتظر چیزی باشید. Wait for a bus. منتظر موندن برای اتوبوس. Wait for a long time. منتظر بمونی برای مدت زیادی.
watch به معنای تماشا کردن، watch TV، watch a game، تماشا کردن مسابقه، تماشا کردن تلویزیون، تصاویر متحرک، چیزهایی که حرکت میکنن شما باید تماشا کنید. چشماتون تقریبا همیشه در حال حرکته. و look at نگاه کردن به look at a photo، نگاه کردن به یک عکس که ثابت هست. look at your watch، به ساعتتون یه نگاهی میندازید. look happy، look about 25 years old. look رو با صفت استفاده میکنیم یا با سن استفاده میکنیم که بگیم این شکلی به نظر میرسید. you look happy، شما شاد به نظر میرسی. و یا you look about 25 years old، شما تقریبا 25 ساله به نظر میرسی. و look like رو با اسم میاریم. you look like your mother، you look like a model، شما شبیه مادرت هستی. you look like your father، you look like a model، شما شبیه یک مدل هستی. miss the bus، اتوبوس رو از دست دادن. miss a class، کلاسی رو از دست دادن، یعنی نرسی بهش، از دست بدی. miss someone یعنی دلتنگ شدن. lose یعنی از دست دادن یا باختن. lose a game، بازی رو باختن. lose your glasses، گم کردن عینکتون. فعل bring و take. bring your dictionary، bring something back from vacation. bring your dictionary یعنی دیکشنری رو آوردن، چیزی از سفر آوردن، از تعطیلات آوردن. bring something back from vacation. bring به معنای آوردن. take به معنای بردن. take an umbrella، چتری رو با خودت ببر. take your children to school، بچه ها رو به مدرسه بردن. look for your glasses، look for a job. look for به معنای گشتن، جستجو کردن، دنبال چیزی گشتن هست. look for your glasses یعنی دنبال عینکتون گشتن. look for a job، دنبال یه شغل بودن. find به معنای پیدا کردن. find your glasses، find a job. find فعلی هست که بعد از look for اتفاق میفته، یعنی پیدا کردن. وقتی که شما عینکتون رو گرفتید پیدا کردید توی دستتون هست، اون وقت از فعل find استفاده میکنید. میگید I found my glasses. و find a job، شغلی رو پیدا کردید، قبلش look for کردید بعد find میکنید. say به معنای گفتن، tell هم به معنای گفتن، اما say sorry، we say sorry نمیگیم we tell sorry. we say hello میگیم سلام. we say goodbye نمیگیم we tell sorry، we tell hello. we say something to somebody، اگر میخوایم چیزی رو به کسی بگیم میگیم we say something to somebody. I said this story to my father، to my brother. پس said to someone، say to someone. و tell a joke، جوکی گفتن. tell a lie، دروغ گفتن. tell somebody something. دیگه tell to نداریم، نمیگیم I told to my father، میگیم I told my mother، I told my teacher. اما say رو باید با to بگیم، میگیم I said to my teacher. دروغ گفتن tell a lie. پس tell somebody something. و فعل lend به معنای قرض دادن. money to somebody، lend money to somebody، lend to someone، چیزی رو قرض دادن، پولی رو قرض دادن. lend your bike to someone. و borrow به معنای قرض گرفتن هست که میشناسید. borrow money from somebody، از کسی پول قرض کردن. lend to، borrow from. hope to want something to happen and think it will happen, always for positive things. For example, I hope I'll pass the exam. hope به معنای این هست که چیزی رو بخوای که اتفاق بیفته و فکر میکنی که این اتفاق میفته و خواهد افتاد و همیشه هم برای چیزهای مثبته. For example, I hope I'll pass the exam. امیدوارم امتحانم رو پاس بکنم. expect to think something will happen, usually for a reason, not necessarily a positive thing. For example, I expect I'll fail because I haven't worked very hard. expect یعنی فکر بکنید و منتظر رخ دادن اتفاقی باشید. معمولا هم برای یه دلیلی هست، حالا لزوما هم نمیتونه چیز مثبتی باشه مثل hope. میگید انتظار رد شدن رو دارم به خاطر اینکه خیلی سخت کار نکردم. I expect I will fail. انتظار دارم یا احتمال این رو میدم که رد بشم.
پس hope و expect رو کار کردیم. hope معنای امیدوار بودن و expect منتظر نتیجه عملی بودن هست. look and look like رو توضیح دادیم. after look we use an adjective or an age. بعد از look ما یک صفت یا age میاریم. you look beautiful, you look tired, زیبا به نظر میرسی یا خوشگل شدی. you look tired, خسته به نظر میرسی. you look about 40, به نظر 40 ساله میرسی. و after look like we use a noun. بعد از look like هم noun میاریم. for example I look like my brother, من شبیه برادرم هستم. خب وکب دوم یونیت 8 در اینجا به پایان میرسه. موفق و مؤید باشید.